بینندگان عزیز، با سلام به شما، امیدوارم که اوقات بهتری پیش رو داشته باشید و این اوقات سخت و بد بگذرد. دوشنبه است، 31 اکتبر سال 2022 برابر با 9 آبان 1401 و میتونم بگم مرا دردی است اندر دل که گر گویم زبان سوزد و گر پنهان کنم ترسم که مغز استخوان سوزد. اتفاقا قبل از برنامه داشتم برنامه آقای سبا تبار رو نگاه میکردم که این حرکات چند هفته گذشته رو زیر ذره‌بین گذاشته بود و با دقت برای من و شما تحلیل میکرد که چگونه یه حرکتی که نتونست 1000 نفر رو در 3 سال 1000 روز جمع کنه، یه دفعه سوار بر موج دیگران میشه و 70-80 هزار نفر، به گفته ای بیش از 100 هزار نفر رو در کشورهای دیگه جمع میکنه. و از اون جالبتر دیدم که آقای دکتر میلانی داره با آقای حامد اسماعیلیون صحبت میکنه درباره فروش کتابهاش. البته فکر کنم این آقای اسماعیلیون بنده خدا با اون شغلی که داره، دکتر دندانساز هست، و اون پولی که حتی قرار دادگاه بهشون بده، ایشون که 2 نفرم از دست داده، احتیاج به این پولها نداشته باشه، ولی بالاخره ما ناظر هستیم و میبینیم که کجا به کجاست، نقل کجاست. خوشحالم که آقای منوچهر معبودی هم اینجا هستند و دوستان دیگه هم اگر لطف کنن به ما بپیوندن ممنون میشیم. اگر نه، این برنامه رو در موقع بازپخشش میتونید با دوستان خودتون شیر کنید، یا وقتی که ما روی یوتیوب قرار میدیم میتونید به اصطلاح استفاده کنید. اگر چیزی قابل یاد گرفتن و صحبت کردن هست در موردش میتونید. ما تنها تلویزیونی هستیم که از 20 و چند سال قبل تمام اینفورمیشن تماس رو میذاریم که شما بتونید تماس بگیرید، از شماره تلفن و واتساپ گرفته تا ایمیل آدرس تا صفحه فیسبوک تا فیسبوک شخصی خود من. و برای من جالب بوده همیشه که خیلی از این دوستان میگن که ما وقت نداریم با شما تماس بگیریم، ولی شما بنویسید، ما اگر وقت کردیم میریم میخونیم. آقای شاهین خان غلامرضایی هم اینجاست و شاهین جان ویدیوهاتو نگاه کردم، اون ویدیوهایی که شما میگید 1000 تا بیننده داره، آدم ها دنبال چیزای عجیب غریب هستن. وقتی یه چیز معمولی و درستی بگید میشه مثل کلاس درس. همیشه در هر سنی افرادی که میرن کلاس درس، چه خواسته چه ناخواسته، در فکر فرار از اون کلاس درس هستن. حالا چگونه این ویدیوها وایرال میشه و پول میسازن اینها، این چیزی بوده که من یکی میتونم بگم که یاد نگرفتم. شایدم خوشحال باشم که یاد نگرفتم و مجبور باشم همینجوری بمونم و الکی برنامه بسازم به خاطر اون پول. امروز آخرین برنامه من در آخرین روز ماه اکتبر هست و امیدوارم دیگه از این به بعد من نیام جلو دوربین و به اصطلاح با شما صحبت کنم. اگر صحبتی هست در صفحات مجازی، از طریق پیامگیر، از طریق تلفن، از طریق واتساپ و از طریق ایمیل. حتی من هفته قبل یه چند روز مسافرت بودم، نوشتم که در سفر هستم، تنها راه ارتباط با من ایمیل هست و تلفن. و آدم اون روزا رو واقعا میس میکنه، یادی از اون روزا میکنه که چقدر راحت بودیم. این همه سایت های مجازی، خوب کلمه ای رو براش انتخاب کردن، مجازی یعنی دروغه، حقیقی نیست. و آدم های توش هم همینجور هستن، دوستی هاشون هم همینجور هست، خیلی باید مواظب باشین. خلاصه هرچی بود گذشت و رفت. ولی دلیلی که من امروز برنامه گذاشتم، آقای چمنارا یه نوشته ای رو نوشته بود و گذاشته بود، حتی آقای
افراختم اینجاست، خیلی ممنون. ایشون نوشته بود آقا راه حل چیه، چه باید کرد؟ گفتم راه حل رو من و شما سالها پیش پیدا کردیم، راه حل فرار از ایران و قرار در یکی از کشورهایی هست که حداقل ما فکر میکنیم اونها دموکرات هستن یا دموکراسی درشون هست، چون ما تازه اومدیم به این دنیاهایی که به اصطلاح حکومت های اینجوری دارن، هم اونا هم وقتی یکم وای میسیم بعد میبینیم که ما اشتباه کردیم. مثلا آمریکا الان واقعا گندش بالا اومده این ماجرای انتخابات. از اون ور همین برزیل رو شما نگاه کنید، دیروز اون زن رئیس جمهور فعلی آمد با لباس با تیشرت با بلوز پرچم اسرائیل رأی داد و اسرائیل هم اونو چون تندرو راستگرا هست حمایت میکرد، ولی دیدیم که اون یکی شد رئیس جمهور که با خامنه ای دست داده و با خامنه ای بوده و اینها. خلاصه روزگار غریبی است و من که خودم بعض وقتا همینجورم، یه روز امروز یه چیزی گوش میدم میگم به درست میگه ها، این درست میگه، فردا اونوری رو گوش میدم میگم ای بابا اون درست میگه. یک مناظره در تلویزیون ایران هست و این تلویزیون ایران هم خیلی جالبه، یا خوندی میاد میگه شما اگه رفتید تو توالت، شاید الان شما فکر کنید من دارم مسخره میکنم، اگه رفتید توی توالتی که سنگ اون توالت نمیدونم رو به قبله بود یا رو به قبله نبود، هر جوری که باید باشه نبوده، شما خب سنگو که نمیتونید بکنید، شما خودتون رو کچ کنید. من هر چی فکر کردم، خب اولا ما وقتی میریم یه توالتی که وارد نیستیم نمیدونیم مال کجا، قبله نما که دستمون نیست ببینیم قبله هست یا نه، خیلی از ما اصلا بلد نیستیم که حالا توالت باید رو به قبله باشه یا نباشه، اصلا برامون مهم نیست. اون موقعی که تنگت گرفته تو از دست شلوار و کمربندت هم عاجزی که فکر میکنی اینها دارن جلو تو رو میگیرن و همین الانه که منفجر میشی، اون وقت حالا شاید بیاد بشینی قبله نما رو بذاری ببینی این توالت اینجوریه، بعد خب اونو که نمیتونی بکنی خودتو کچ کن. خب مردک طرف خودشو کچ کنه، اگر نمبر جیش داره دیگه چرا اینجوری حرف بزنیم، شماره یک داره که جیش میکنه رو سنگ و در دیوار، اگه شماره دو داره که ان میکنه روی اصلا یعنی چی این چیزا، اینا رو تو تلویزیون ایران پخش میکنن به خرج مردم به پول مردم، ولی یه کانالی هم گذاشتن که کار سوپاپ انجام میده به نام کانال آموزشی یا کانال 4 و اینا، گاهی وقتی دو نفر رو میارن مناظره میکنن اینها که من و شما حرف دلمون رو از زبون یه نفر دیگه بشنویم. یه آقای به نام قوچانی اگه اشتباه نکنم اون اومده میگه آقای آخوندی که نشستی اونجا، خب خمینی که دروغ گفت، خامنه ای که دروغ میگه، شما همتون که دروغ میگید، ولی مملکت رو به اینجا رسوندید بیچاره ها، اگر فوری به فکر نجات خودتون و مملکت نباشید این بلاها سرتون میاد. بعد اون بهش حمله میکنه میگه شماها اینجوری، میگه گوش کن دیگه از ما هم گذشتند ایرانیا از این اصلاح طلب و بابا شعارشون چی میگه، میگه اصلاح طلب اصولگرا دیگه تموم ماجرا، یعنی اینا رو پشت سر گذاشتن باید بیان. فقط یه اشکالی هست، دیروز یه جایی بودم صحبت میکردم، طرف میگفت که اینا از شاه یاد گرفتن که چون مقاومت نکرد و زود در رفت ایران افتاد به دست اونایی که باهاش مخالف بودن، اینا پس میخوان تا آخرش مخالفت کنن. گفتم خب این احمقا چرا نمیگن بیایم از شاه یاد بگیریم، اگه شاه اومده بود به مردم حرف میزد میگفت که اشتباه کردم پول نفت رو اینجوری میکنم اونجوری میکنم. دوستان برید نگاه کنید الان این مصاحبه های حسین فردوست هی دارن میارن از این به اصطلاح فیلم ها و مصاحبه هایی که باعث شده و میگه در قبل از انقلاب اون سازمان بازرسی شاهنشاهی میگه رفتیم که بازرسی کنیم دیدیم ای آقا همه خراب همه دزد، گفتیم خب حالا بیایم یه ترشهولد بزنیم یه حدی بزنیم بگیم هر کی بیشتر از نمیدونم 10 میلیون تومان، دوستان اون وقتا میدونید 10 میلیون تومان یعنی چی؟ 10 میلیون تومان یا 100 میلیون تومان دزدی کرده و اختلاس کرده بیایم اونا. بعد گفت خود اونا هم شد نمیدونم 370,000 نفر یه چیزای اینجوری، اصلا یه اعدادی. آقا مگه ایران چند میلیون نفر بودن که اینقدرش دزد بوده؟ تازه شما اومدی دزدای
چاقالوش رو انتخاب کردی، لبش رو انتخاب کردی، باز اینجوری شده. دقیقا مثل خودشون که چی؟ ریدن به کشور. شما نوشتی دیدن اگه من اشتباه نکنم، آها این پایینش نوشته ریدن منظورم بود. حالا اونا قبله نما داشتن یا نه؟ قبله نما رو میدونید که یه تیمسار ارتش به نام همین برادر آقای رزمارا، دکتر منوچهر رزمارا، برادرش قبله نما درست کرد. حالا قبله نما هم لابد یه چیزیه که مثلا اگه اینجا شمال این عقربه رو مثلا با مگنت یا با مغناطیس اون تنظیم میکنن، اون یک چیزی کچتر گذاشته این ور اون ور، بعدم تازه قبله از طرف ایران میشد به طرف عربستان سعودی، حالا ممکنه هر جای دیگه ای باشی. و در صورت اینم میگفتن که یه دلیلی که خمینی با اینا خوب بوده برای که آقای رزم منوچه یکی از این قبله نماها رو برده بوده داده بوده به خمینی و اینا، ببینید بیچاره مردم و بیچاره مملکتی که برای یک دستگاه قبله نما یه رهبری اینجوری خوشحال بشه و یه سرنوشتی عوض بشه و الی آخر. دوستان حتما شما خبر دارید که توییتر دیگه داره مراحل به اصطلاح پایانی معامله رو انجام میده که برای مبلغ بیش از 44 بیلیون دلار به فروش برسه. یک کسی میگفت که اون قیمت قبلی صفر بوده، حالا ایلان ماسک، همون کسی که این ماشینای برقی رو ساخت، همون کسی که میخواد سفینه چیز بفرسته به کرات دیگه، همون کسی هست که ایرانیا فکر میکنن بهشون اون استارگیت چیه مجانی اینترنت میده، که طرف گفت آقا اصلا از این خبرها نیست، خود دیشش و اون دستگاهشو باید 600-700 دلار بخری، بعد ماهیانه باید ماهی 100 دلار بدی، بعد تازه همه اینا رو که نصب میکنی مثل اینه که شما تو خونت یا تو مغازت وای فای داری، خب چه فایده؟ راه افتادی رفتی اونور قطع میشه. هنوز یه چیزی رو نساختن که مثل اینجا رو ماشین و رو تلفن و فلان و اینها باشه. خب اینی که گفتم برای اینی که من یادم میاد یکی دو سال پیش سادم بیشتر یکی از دوستان ما میخواست به اصطلاح به خاطری که بازنشست میشه رستورانشو بفروشه. خب ما هم به دوستانی که میدونستیم ممکنه علاقه داشته باشن رستوران رو بخرن گفتیم، و برای من خیلی جالب بود که چند نفر گفتن خب ما چرا باید انقدر بدیم به این، میتونیم بریم یه رستوران خودمون باز کنیم. گفتم اون نه دستتون رو پیچونده نه چاقو گذاشته به گردنتون که بیا این رستوران از من بخر، ولی شما فکر کنید که این کلمه سرقفلی یا این قیمتایی که برای یه جایی که خرید و فروش میکنن میاد طرف بر اساس درآمدش بر اساس تعداد مشتریش و اینا بالاخره یه حساب کتابی داره، و الا همه میرفتن یه بیزینسی رو از نو باز میکردن. این داستان مردم تیوی و مردم ریپورت صفحه هایی هست، دومین نیمی هست که من دارم و در فکر این هستم که اگر کسی میخواد واگذار کنیم که این تلویزیون مردم که از سال 2003 تأسیس شده و مردم ریپورت که از سال 2009 تأسیس شده اینها ادامه پیدا کنه، و ما هم مثل اون دوستمون نه چاقو به گردن کسی گذاشتیم و نه دست کسی رو پیچوندیم. ولی اونایی که میگن آقا ما چرا بیایم از شما بخریم، دلیلش بیش از 20,000 نفریه که شما یه شبه میتونید با اونا در تماس باشید. حتما میدونید اون وبسایت هایی که درست شد، آزادی یواشکی نمیدونم این و اون، اینا درست یه دفعه گفتن ما 250,000 نفر فالوور داریم، بعدن گندشون بالا اومد معلوم شد که اینا همشون پول دادن به فیسبوک، به توییتر. خود همین توییتر الان آقای ایلان ماسک دفعه قبل زد زیر معامله گفت این نصفش دروغینه، این عددهایی که شما میگید این فالوورها اینا دروغینه. در هر صورت این هست، و بهتونم گفتم من دو بار این آقای روح الله زم وقتی زنده بود با اسکایپ با من تماس گرفت، ولی چون ذاتش بچه آخوند بود و عادت به مفتخوری اینا داشت، اونم میگه حالا شما اینو بده به ما قراره یکی بهمون پول بده بعدن از اون پولو به شما میدیم فلان اینا. گفتم آقا سیلی نه
به از حلوای نسیه است، ولمون کن نخواستی. خب بذار ببینیم که دوستمون چی میگه. آم تننازی مگه داره نگاه میکنه برنامه رو که الان چیز کرده؟ لیست سایت ها و صفحه هایی که من اینجا چیزی نمیبینم نفرستادید. آهان، خب اینم یکی از اشکالای منه که فروشنده خوبی نیستم و واقعا میگم من اگر قرار بود تو زندگیم مثلا یه مغازه‌ای داشته باشم که بشینم اونجا صبح تا از مردم هی بیان این چیو بده اون چیو بده نگاه کنن بذارن سر جاش، یا تو ایران میگن بریم دور بزنیم بیان، واقعا دیوونه میشدم. و به همین خاطر خیلی خوشحالم که همیشه شغلم یه جوری بوده که مستقیم از مردم پول نمیگیرم. حالا دبیر بودم، برای آموزش پرورش کار میکردم، کارهای دیگه انجام میدادم، خرید و فروشی بوده و اینها. اون 22 ماهی که تو آلمان بودم مخصوصا. آقای اکبری خیلی ممنون، شما هم خسته نباشید. خستگی ما وقتی شماها رو میبینیم و وجودتون رو احساس میکنیم در میره از بدنمون و دلگرم میشیم که با شماها باشیم. خوشحالم که اینجا هستید و این آخرین برنامه من هست. حالا چرا من اول سال 1401 هم گفتم آخرین برنامه، ولی چند تا دوستان اومدن تماس گرفتن و گفتن نه آقا حیفه، نه رو فلان، اینها من رو قانع کردن که یک سه ماه دیگه هم باشم. ولی تو اون سه ماه دیدید مصاحبه های رو انجام دادم با این و اون و خودم معمولا نبودم. یعنی شما اگه نگاه کنید ممکنه تو این سه ماه گذشته ما 5-6 تا برنامه هم نداشتیم، کسی که هفته 3 تا برنامه میذاشت و اینا. خلاصه من فکر میکنم که هر کسی باید با احترام خودش نگاه کنه به سن و سالش، به تواناییش، به بازار، به اوضاع روز، به وضع خانواده‌اش، زندگیش. من الان 4 تا نوه دارم، هر روز یکیشون یه برنامه داره، یکیش نمیدونم مسابقه فوتبال داره، یک مسابقه این داره اون داره و کار زندگی است. و اینایی که شما میبینید تو تلویزیونای ایرانی 80 سالش هنوز اونجاست، اینا معمولا زناشون رو طلاق دادن، تنها زندگی میکنن و برای سرگرمی میان شما رو میذارن سر کار. من گفتم تا میتونیم، من همیشه باورم این بوده آدم نباید بشینه که بازنشست که میشه یه عصا و یه عینک بهش بدن، خودش موقعی بازنشست بشه که بتونه بره این ور اون ور رو بگرده، بعدن اگر خواست دوباره میتونه بیاد کار کنه. ولی شما بعدن اگه خواستی نمیتونی نیروی جوانی، روزایی رو که میتونی از استفاده کنی به هیچ قیمتی برگرده. بذار ببینیم این دوستمون چی نوشته. آقای منوچهر خان، خیلی هم طولانی مقاله یا هر نوشته ای، بذار من بخونم. نوشته آقای سلیمان، از نزدیک مسائل ایران رو دنبال میکنم و خودم هم در حد توانم تلاش میکنم در تجمعات. اتفاقا این تجمعات رو آقای سبا تبار نوشته بود، شورش، دختران شورشی. من گفتم کلمه شورشی بار منفی داره و براش حتی نوشتم که یادم یه سالی یکی از این دوستان ما، باورتون میشه که تو روزنامه هم کار میکنه، این توی برنامه تلویزیونیش گفت که سلحشوران دشخیم. من و اون آقای چیز اونجا بودیم تو تلویزیون ایتو، یه نگاهی به هم کردیم که ما عوضی شنیدیم یا این واقعا اشتباه کرد. سلحشور رو برای دلیران و برای آزادی خواه استفاده میکنن، دشخیم رو برای پلیدان و اینها. بعد اومد بیرون بهش گفتیم آقا اینا، اون بهکام بود، گفتیم آقا اینجوری اینا، این حالا میخواست موجه کنه که درست گفته. خلاصه بعد یه 2 روز گفت شما درست میگید، من رفتم پرسیدم از این و از اون و اینجوری. آقای افراخته رو اول بخونم، نوشته با این که هموطنان عزیزم یک صدا فریاد میزنند، میزنم میکشم آن که برادرم کشت و ایران را پس میگیریم و ایران را ساده به دست نیاوردیم که از دست بدیم و خلاصه از این حرفا، یک جورایی از این جماعت میترسم. خیلی خیلی قاتلانه، من فکر کنم عاقلانه میخوام بگیم، خیلی قاتلانه رفتار میکنن و همشون هم فکر میکنن حق دارن و پیروز میشوند. اگر میدانستند که پس از پیروزی و شکست فرق ندارد، قدرت سرمایه‌داران و مدیران کلان سوار کار میشوند و ایرانیان باز پیاده، شاید اینجوری، ایشون نشته حشری، من بگم شور حسینی، حشری و شور حسینی یکی نمیشدن. خب نوشته
آقای معبودی رو بخونم. نوشتن که من از نزدیک مسائل رو دنبال میکنم، در تجمعات شرکت میکنم. این تجمعات منظورتون تظاهرات اعتصابات هست؟ تجمعات یعنی چی؟ تجمعات ممکنه من مهمونی بدم 30 نفر بیان چای بخوریم راجع به مثلا ماهور صحبت کنیم یا دستگاه شور، اینم یه تجمعه. منظورتون چیه در تجمعات؟ در این چند روز صحبت هایی خیلی از افرادی که شناخته شده هستن رو گوش کردم، از آقای اسماعیلیون، مسیح علی نژاد، میپره بالا، مسیح علی نژاد، رضا پهلوی و و و. متاسفانه برداشت خودم اینه که هیچ کدومشون توانمندی لازم رو ندارن. علتش هم اینه که حرف خودشون رو میزنن و از دل مردم خبر ندارن. الان هم مثل اول الان هم مثل آوریل انقلاب 50 یا اوایل شده آوریل انقلاب 57، این هی میپره بالا، من دیوونه کرده. بذارید من اینو ببندم، اسکایپ رو براتون اینجا بخونم روی بله، ببینیم که چی میشه. خیلی ممنون. سبا تبار نوشته هر جا هستی تو دل من و دوستداران خودت هستی، اما خیلی سخت است ذهن و فکرت به من. سبا نوشتد یک کمی قاطی پاتی شده، من نمیتونم بخونم، تو که میدونی من سواد درست حسابی ندارم. بله، حالا برگردیم این نوشته آقای معبودی رو اینجا بخونیم بهتره. بله، خوشحالم اون بر هم کج هم دوره نمیبینم. نوشتن من در این چند روز صحبت های خیلی از افرادی که شناخت شده هستن رو گوش کردم، از آقای اسماعیلیون، مسیح علی نژاد، رضا پهلوی و و. متاسفانه برداشت خودم اینه که هیچ کدومشون توانمندی لازم رو ندارن. علتش هم اینه که حرف خودشون رو میزنن و از دل مردم خبر ندارن. الانم مثل اوایل انقلاب 57 افراد به ظاهر مستقل مثل قارچ بعد از رعد و برق سر در میارن. در صورت ممنون و متشکرم. و دوران واقعا مشکلیه، میدونید چرا؟ چون ماها آدمای مارگزیده هستیم که الان ریسمان سفید و سیاه هم یه جا میبینیم واقعا ازش میترسیم و میگیم که نکنه این مار باشه. و شما نمیتونی کسی که مار گزیده هست بهش بگی از مار ترس و وحشت نداشته باش. برگردیم صحبت آقای چمنارا. یه دوستی ما داریم که خودشون هم سالها در تلویزیون مردم برنامه داشتن و ایشون برای من نوشته بود از بیکاری و اینکه حوصله هم سر رفته بود رفتم سراغ مطالعه قانون اساسی، کلی اشتباه تایپی پیدا کردم. ایشون نوشته که اصل 23 تفتیش عقاید ممنوع است، اصل 24 مینوسه نشریات و مطبوعات در بیان مطالب آزادند، اصل 37 حالا شمارش مهم نیست، تشکیل اجتماعات و راهپیمایی ها بدون حمل سلاح آزاد است، آموزش و پرورش تا پایان دوره متوسط رایگان است، اصل 32 هیچ کس را نمیتوان دستگیر کرد مگر به حکم قانون و در صورت بازداشت ظرف 24 ساعت دلایل باید به صورت کتبی به وی ابلاغ شود، هیچ کس را نمیتوان تبعید کرد مگر به حکم قانون. همین به حکم قانونی که میاره، شما وقتی هم میخوای تظاهرات را پیمایی کنی میگن اجازه تظاهرات داده میشه مگر جایی که قانون منع کنه. اون وقت قانون کیه؟ یه آدم نشسته اونجا میگه طبق این قانون شما نمیتونی. درباره این تفتیش عقاید، بیان آزادی، آزادی بیان، اینها من همیشه شوخی کردم و میکنم، میگم که کی میگه تو ایران آزادی بیان نیست؟ کی میگه تفتیش عقاید هست؟ اتفاقا عقاید تو تفتیش نمیکنن، آزادی بیان هم هست، میذارن حرف تو که زدی بعد از اون آزادی نیست، اون وقت شما رو میگیرن، حالا دیگه برو سند خونه بیار بذار چنین چنین. این بیچاره خواننده توماج رو دوباره گرفتن برای این آقایی که توی
فکر کنم یا من و تو یا ایران اینترنشنال زارعیه که اینقدر اصلا واقعا مثل قارچ. اولا چند تا تلویزیون چند تا خبرنگار یکی گفت آقا اینا هر کدومشون 20 دلار تا 80 دلار بهشون میدن یه گزارشی رو بشینن دو سه روز تهیه کنن و گزارشم چی از تو اتاقش از ترکیه، از تو اتاقش از لندن برمیداره، از وبسایت و اینا جمع و جور میکنه. همشون هم اگه نگاه کنی یه جمله که میگن سه بار هی میگن در واقع، ای مرده شور این کلمه در واقع رو ببره که اینجوری اومده توی به اصطلاح فرهنگ. و اینایی که کلماتی رو استفاده میکنن مثل این در واقع و هی میگن ببینید شما نگاه کنید تصور کنید، اینا چون جمله نداره این کلمه رو استفاده میکنه تا جمله رو آماده کنه به شما بگه. توی انگلیسی بهش میگن فیلر، یعنی کلماتی که فقط پر میکنه. این سیاه‌پوستا خیلی معروفن، وقتی حرف میزنن به شما هی میگن you know what، یعنی تو میدونی چی؟ نه، اگه میدونستم که وای نمیستدم به مزخرفات تو گوش بدم. you know میدونی نه بابا نمیدونم، زر بزن حرفتو بزن جون بکن. یکی دیگهش ایه که میگن basically حالا بیسیکلی مثلا نمیدونم چی بگیم، اساسا چی بهش بگیم اینا. یا یکی دیگه میگه که مثلا این کاری که شما میکنی لایک میگن اصلا لایک وجود نداره، یا هستی یا نیستی. اینا رو مثلا افرادی مثل این شازده رضا کودک موسفید که امروز هم روز تولدشه 9 آبان اینا استفاده میکنه. من یادمه سال 2006 وقتی توی پرس کلاب برای سومین بار بود ازش پرسیدم توی 20 سال گذشته اون موقع ها که آقا تو شاه هستی یا نیستی؟ خب اگر هستی بیا عمل کن، بیا سر کار، اگه نیستی بیا بگو نیستم تا یه نفر دیگر بیا اونجا. اینا شروع میکنن اولی آبی میخورن که فکرشون بیاد سر جاش بتونن با شما حرف بزنن و معمولا هم دروغ بگن. آقای سبا تبار نوشته همه هم کارشناس ارشد یا روزنامه نگار تکنولوژی و سلاح‌های شیمیایی. دقیقا همینه، پل میریزه توی هندوستان همشون میشن متخصص پل و ساختمان. توی اون یکی دیگه کدوم بود که برای هالووین توی ساوت کوریا، توی کره جنوبی 150 نفر مثلا این کاری که من میکنم کار خیلی زشتیه، میگم این خانمی هست تو برنامه بی بی سی صحبت میکنه میگه یادم سالها پیش که داور زنده بود یه روز من زنگ زد گفت کجایی؟ گفتم من تو این هتل یه جلسه هست با تیمسار مدنی و اینها. گفت تو رو خدا خودتو برسون اینجا، این یه بزی اومده اینجا خیلی مه میکنه. گفتم بز اومده تو تلویزیون؟ گفت آره این آقای مرتضی انواری. حالا آقای مرتضی انواری دوستمون هم هست الان، خیلی خوب شده ولی قدیما برنامه‌اش افتضاح بود واقعا، همش من. البته میگم الان همین آقای مرتضی انواری هم یکی از اونایی که تو تلویزیون‌های مختلف به اصطلاح نظر میده و حتی دو سه هفته پیش که من ایشون رو دیدم جانانه هم از تلویزیون اینترنشنال حمایت میکرد که خب اینا اگه نگن کی بگه. اینو شما واقعا درست میگی، اگر آخونده اینقدر احمق نبودن که روزنامه ها رو ببندن، تلویزیون های داخلی رو اذیت کنن، اونا کار خبر و اینها رو ادامه میدادن، مردم مجبور نمیشدن برن خبرها رو از تلویزیون های خارجی یا خارج از ایران ببینن و ما این همه اخبار دروغ، عکس های فتوشاپ شده. دیروز آقای دکتر آرمان نوری برای من یه عکسی فرستاده بود که یه آقای نشسته روی بدن یک خانمی و این کلتو گذاشته، اصلا این عکسه یه مرده و اگه کسی داره بذاره رو فیسبوک، هم عکس اینه که پلیس تفنگ هفتی رو گذاشته. این هفتیران بعضی وقتا 6 تیره، بعضی هاش هم مثل ماکاروف اگه اشتباه نکنم 5 تا یا اونم 7 تا بود. خلاصه اینا خشاباش که عوض کنی میتونی تیرهای زیادتری داشته باشی. این دورانی که عکس‌های فتوشاپ و این ورور میگرده واقعا باید مواظب باشید، سعی کنید شما هم جزو افرادی نباشید
که از روی خلوص نیت ولی میان مجانی برای اینا کار میکنید و اخبار دروغ رو پخش میکنید. برای آقای صبری حسنپور نوشتم که ایشون هم این عکس رو گذاشته بود. دوست عزیز، این عکس فتوشاپ. صحبت از عکس و فتوشاپ و اینها هست. یه آقای دیگه باز عکسش با این دوستاشون پیدا شده. جالبه اینا هم دوستاشون رو چون میرن عقد میکنن میگن زنشونه، حالا زن چندومش هم بماند، قیافه ها هم بماند. من اینو بهتون نشون میدم، شما به من بگو این خانمه چجوری زن این آقای وزیر شده، مگر اینکه به خاطر پول و اینها. و مثل این ماجرای ترامپ هست، هی ترامپ تو برنامه‌های صحبتاش هی میگه نگاه کنید چه زن قشنگی گرفته. یکی از اون وسط نیست بگه احمق، این که برای قیافت و برای هیکلت زنتو نشده، برای دانشت زنتو که نشده، که این برای پولت و امیدش این بوده که از روز اول که میای تو سقط بشی این پولا برسه به این. اینه آقا که چه عرض کنم، یک دعیوسی به نام رستم قاسمی عکس هایی رو ازش نشون دادن با یک خانمی در خارج. و جالب اینه که اولا قیافه این بزگر رو من به شما نشون بدم، سکرین کپچر بیارمش اینجا، سلکت ایریا اینجا. هر وقت برنامه های اخبار رادیوی بی بی سی رو گوش میدم که دو نفر میان، یک میشینه این و یک میشینه اون و اتاق کنترل یا به قول خودشون اتاق فرمان هم اون بره یه خبری که میخواد بخونه، مخصوصا یه خانمی هست قد کوتاهی هم داره چون از آسانسور و اینا نشون میده میاد، وقتی خبر رو میخونه بعد اینجوری میکنه، یعنی حالا اتاق کنترل اینو نشون بده، حالا منم اینجوری میکنم که اتاق کنترل اینو نشون بده. میگم بهتون یکی از دوستان ما که سالها توی تلویزیون‌های مختلف کار میکرد با من تماس گرفت و هم میگفت تو حالا هر چی میخوای بگی بگو، ولی من باورم نمیشه که تو خود تنا داری این برنامه ها رو با این دستگاه ها. گفتم والا این روزا شما نگاه کن با یه تلفن ساده میتونی ادیت کنی، همه کاری انجام بدی. بله، این واکنش مشاور رستم قاسمی به تصاویر منتشر شده از او. اولا این مشاورش میاد میگه، خودش فعلا تو سوراخه، حالا سوراخ کی نمیدونی. انتشار عکس های خصوصی یک زن شوهر با کدام مکتب اخلاقی سازگار است؟ یکی به این بیناموس که مشاور این بیناموسه بگه ازگل وزیر مملکت شخصی دیگه نیست، این زندگیش پابلیک هست، پابلیک عمومی. ببخشید کم مونده اینا تو اتاق خوابشون هم شنود بذارن، وسائل دیدمان میگن چی بگن بذارن، اینا باید مواظب باشن. حالا این میمون رو نگاه کنید، به این زشتی با این کله کچل با یک خانم نسبتا جوانی، عکساشو بتونم براتون نشون میدم. بذارید ببینم تصاویر، این تصاویر حیواناتی که بال دارن و نمیپرن. آها اینه تصاویر لو رفته از رستم قاسمی. دوستان نگاه کنید، این خانمه سن و سالش، یه چروک تو صورتش نیست، زیر گردنش یه چروک نیست. اینا برای چی میان؟ اینا برای پول میان و بعضی هاشون هم برای اینکه اینا بهشون قولهای کار و شغل و قرارداد و این ور اون ور بهشون میدن. شما ببینید واقعا آدم اینو که میبینه حالش میخواد به هم بخوره. حالا تصور کنید این خانمه میخواد توی رخت خواب با این بخوابه، چجوری هم اینجوری حالا قربون صدقه هم میره. نگاه کنید این عکس های خصوصی این زن شوهر پخش شده، اینم اینجا دلا شده بزنه به کمرش، نمیدونم قرآن رو میبوسه از دست این. در مالزی با دوست دخترش البته صیغه کرده. بله آقای محمد دانشگر، ممنونم از شما، خیلی ممنون. ولی این صیغه هم واقعا یک کثافتیه که من نمیدونم چجوری ما از این اسلام و اینا ورداشتیم یه چیزی ساختیم اصلا در نوع خود بی نظیر. یه چیزی ساختیم که طرف این بل سلمان گفته بود بابا این علی و حسین و اینا که پسر عموهای ما هستن، دست بردارید از اینا. دوستان یه مصاحبه هست سفیر
امباسادور سفیر عربستان یه خانم جوانیه، یه جورایی قیافش به ایرانی ها میبره. میدونید که خیلی از کشورهای عربی هم میمدن زنای ایرانی میگرفتن، مخصوصا طرف فارس و جنوب، چون خیلی از اینا از جنوب رفته بودن بعد از اون ماجرای حجاب اجباری، حماقت رضا شاه، کشف حجاب یا رفع حجاب، خیلی ها رفته بودن. بعد خیلی از اینا میمدن همونجا برمیگشتن، زن میگرفتن و میرفتن و اینها. خلاصه این خانمه اسمش هم ریما سامتینگ، یکی لطف کنه مصاحبهش رو بذاره که توی اون مصاحبه به این خبرنگار انگلیسی میگه گوش کن، عربستان عربستان 10 سال قبل نیست، عربستان حتی عربستان 5 سال قبل نیست. شما وقتی میگی ما با روسیه داریم مثلا کمک میکنیم تو جنگ، اینجوری نیست. ما برای منافع کشورمون میریم با آمریکا معامله میکنیم، با روسیه معامله میکنیم، ولی توی اون قسمت ها. حالا همینو داشته باش. بعد این دوستانی که مثلا میگن چرا ایران اسلحه میفروشه، آقا اونی که اسلحه میسازه همه این اسلحه ها رو که نمیخواد ببره خونه خودش، این اسلحه ها رو به یک امیدی میسازه که فردا بتونه بفروشه. و خیلی هم ساده است. شما اگه نگاه کنید یه ماشین رو، این ماشینایی که شما میخرید 30-40 هزار دلار، این کارخونه و اینا 4-5 هزار دلار ماکسیمم پول میگیرن میفروشن، میاد دست به دست میشه، خرج و نمیدونم کاستون گمرک و نمیدونم چی میگن بنگاهی و اینها، مثلا میشه 30 هزار دلار، 20 هزار دلار. ولی اینا یه تانکی رو میفروشن 2 میلیون، یه هواپیمایی رو میفروشن نمیدونم چند میلیون که تقی هم میزنن بهش خودش میفته. از این بر هواپیما میفروشن که دیده نمیشه، از اون بر وسیله میفروشن که هواپیمایی که دیده نمیشه شما هم ببین هم بزن بهش. خلاصه من نمیدونم واقعا این بشر دوپا، این جانوری که یک خدای دیوانه ای از بیکاری نشست و اینو ساخت، بعدم به خودش گفت فتبارک الله احسن الخالقین. من نمیدونم قبلش چه گوهای دیگه خلق کرده بوده که به این جانور دوپا که رسید فکر کرد یه چیز درست حسابی ساخته. البته این داستان اصلش دروغه، جهان تاریک بوده و نمیدونم این نشسته تو 5-6 روز خورشید و آفتاب و اینو این اونو درست کرده، آخرش هم اومده از گل یه موجودی درست کرده. فقط یه نفر فکر کنم آقای آریا، آتیلا آریا بود، نوشته بود که خب اگر منطقی بخوایم فکر کنید، حتی طبق داستان خودتون این نقاشی هایی که میکنید برای آدم و حوا، اینا نباید ناف داشته باشن، چون ناف مال افرادی هست که از مادر جدا شدن، اونجا اون برگ چی میگن به اصطلاح اونو قطع کردن، چیز نافو قطع کردن و این ناف هست، اونی که شما یک میگه از خاک درست شده، اون یکی دیگه هم از دنده چپ این پریده بیرون، شما وسط دنده اینایی که جراحی قلب میخوان بکنن، برید روی یوتیوب نگاه کنید، مگه به این صورته که یه نفر از وسط دنده این بپره بیرون، بعدم انقدر گنده باشه که هم موقع بخوامن با هم گوجی گوجی کنن، بعد حابل و قابل و نمیدونم دستای جوغن و مثل که 3-4 تا بچه داشتن. بعد ببینید این داستانه به کجا میرسه، به جایی میرسه که همه حرامزاده هستن، چون اگر فقط آدم بوده و حوا این دوتا، اصلا مثل که این خدا خیلی فکر کثیفی داشته، همش توی به وجود آوردن آدمای حرامزاده بوده، متخصص بوده. بره یوسف نجار بره با یک خانمی یک کاری بکنه، از شهر فرار کنن برن توی نمیدونم یک طویلهی، یک کسی بیاد جیزس، بعدم اینجوری دنیا رو به کثافت بکشونه، جنگای صلیبی و فلان بیسار و اینا همه رو داشته باشین، حالا تا عبد و در مردم بخوام تقاس این داستانهای مزخرف رو پس بده. بله خب ببینیم که این دوستمون اینجا، بله من بخونم اینجا بهتر میتونم بخونم آقای دانشگر چی نوشته. بله نوشته که درسته طرف ما بستک بندر لنگه زمان رضا شاه مهاجر به خلیج کردن، گفته هاست که در بندر لنگه بازور زنان که اهل سنت و مذهبی بودن میگفتن اگر چادرت بیرون نیاری خوراکتون رو قطع میکنیم، به خاطر همین همه مهاجرت کردن چون فشار مذهبی روش بود. یه دلیلی دیگه‌ش هم دوست من این بود که در زمان شاه هم که اینقدر چوسی میمد که ما کارگر از فیلیپین میاریم، کار به اندازه کافی تو ایران نبود، این مردم زحمتکش جنوب میرفتن کارای شاق، مثلا آشپزی تو دبی تو اون گرما،
نمیدونم اینا رو بره انجام بده، یا به خاطر این همینجور ادامه داشت این مهاجرت. ولی من همیشه باور دارم مهاجرت چیز خوبیه. هی سعی نکنیم بهش به دروغ بگیم تبعید. آخه کدوم آخوند احمقی شما رو تبعید میکنه آلمان، شما رو تبعید میکنه آمریکا؟ بله با مهارت ویزا میزاتو میده، شما رو میفرسته خارج که از شرت راحت بشه، ولی الان میبینیم که این شهر راحت هم نشدن، همینجور برگشتن همشون یقش رو گرفته. میگن این خانم دختر شاهزاده بنده. آقای مبصری سلام، خیلی خوشحالم که اینجا هستید. دوستان این صفحه های فیسبوک آقای اکبری، آقای مبصری، شاهین و دیگر دوستانی که اینجا هستن رو دنبال کنید، سبا تبار، اینا هر کدومشون در نوع خودشون خبرهایی که می نویسن، نظراتی که می نویسن واقعا جالب، قابل خوندن و قابل یاد گرفتن. من به نوبه خودم در این سالهایی که این فیسبوک و قبلش حالا اون پلتاک و اینا اومده و من از دوستان یاد گرفتم، حالا حتی از این اتاق چیه کلاب هست من خیلی زود اومدم بیرون، گفتم اصلا این دیوونه خونه است نمیخوام، ولی از اونم یاد گرفتم، همین یاد گرفتم که توش نباشم. بهتون گفتم سالها پیش یه خانمی زنگ زدید به وانی و اینها، اونم هی میگفت که آقا من چیزی یاد نگرفتم. گفتم بابا صبر کن. به وانی میگفت نه آقا داره میگه یاد نگرفته. گفتم صبر کن بابا جون، من معلم بودم، معمولا دانش آموز نمیدونه که چی یاد گرفته، چون یاد گرفتن که یک بردار، یک برایند، یک دیاگرام نیست که تو بفهمی، یا مثل گیج ماشین نیست که ببینی جوش آورده، آب اومده بالا، یا فشار روغن رفته پایین، یا آمپر دینام نیست نشون بده 0 تا 14. و معمولا اونایی که آدمای با فکری هستن همیشه فکر میکنن یاد نگرفتن، باز دنبال چیزای جدیدتر هستن. من به خانمه گفتم شما امروز حداقل یاد گرفتی که برنامه من رو نگاه نکنی، درست میگم؟ گفت بله یاد گرفتم. گفتم دیدی همین خانمی که الان میگم من یاد نگرفتم، الان از زبون خودش من برای شما آوردم که خودش بگه، میگه یاد گرفتم. در صورت ممنونم. اسمش هم ریما بندر السعود هست. آقای مبصری نظر شما راجع به صحبت، اولا انگلیسی که صحبت میکنن فکر کنم اینا همشون آمریکا و این ورور بزرگ شدن، حالا هی ملت خوشحالن که این آقای رضا پهلوی، خب این که دایش فرانسوی بوده، مامانش هم که فرانسوی، تو مدرسه فرانسوی ها بعضی ها فکر کنن فره یه زندگی فقیرانه ای داشته، فره تو ایران هم تو مدرسه فرانسوی ها درس خونده، حالا بعد میاد بیرون کمونیست میشه و بعد برمیگرده گیرش میندازن، آقای اردشیر زادی هم که زن داشته دوستش میشه، گوجی گوجی میکنه بعد میره میندازتش به خیگشا. اینا بماند، دو تا فیلم هست برید نگاه کنید، سریا 1 سریا 2، این فیلم رو نگاه کنید. من نمیدونم چرا یک شرکت ایتالیایی باید بیاد اینقدر خرج کنه این فیلم رو بسازه. فکر میکنم خود سریا، میدونید سریا بختیاری بود ولی فامیلشون اسفندیاری بود، دختر خلیل اسفندیاری اگه اشتباه نکنم، مادرش هم آلمانی بود و میگن که این آخر، اولا چه پولی بابت این گوجگوجی شاه ملت ایران باید ماهیانه میدادن به این خانم، بعدم که مرد همه پولاشو گذاشت برای برادرش و برای گربه هاش، بعد برادرم که مرد حیف دریغ از یک پاپاسی میگفتن، یک قرون سیاه که بده به ایرانیا. در اصل این فیلم سریا رو هم ببینید. بله ایشون هم میگه کارگرها از لارستان و مناطق جنوب برای کارگری اما الان بچه هاشون تاجر هستن، سفیر و وزیر امارات، امارات که اماراتی هستن. خیلی خوشحالم. اون اسم هم هست خانم ریما بندر آل سعود. این بندر احتمال زیاد همونی هست که اگه این به سنش میخوره که دختر اون بندری باشه که جورج بوش وقتی سپتامبر 11 شد، جورج بوش نشسته روی مبل، اون نمیدونم پرینس البندر نشسته بود بالا، میدونید اینا که رو دسته مبل میشینن برای اینی که به اونی که نشسته پایین بگه من مقام بالاتری دارم، و این همون احتمالاً آل بندری باید باشه که وقتی همه پروازا ممنوع بود
اینها رو فراری دادن، پروازهایی مثل همون مثل مسعود رجوی و بنی صدر که فرار کردن از ایران، اینا رو هم فراری دادن از آمریکا. و بعد همین ترامپ پدر سوخته شارلاتانی که اولین سفرش در دوران ریاست جمهوری به عربستان بود، برید تایپ کنید، اون موقع فاکس نیوز شروع شده بود، اوائل فاکس نیوز بود، و این ترامپ زنگ زد به فاکس نیوز صبح و گفت که عربستان سعودی مسئول این حملات هست. حالا این بیچاره کنت مرمن گول این حمیدرضا زاکری رو خورده بود، آبرو و حیثیت خودش هم برد. بعد از اون بر کمیسیون گذاشتن که برن نگاه کنن، اصلا اسمی از ایران نبود، ولی این دوتا هی رفتن تلاش کردن که اسم ایران رو بکشونن توی ماجرای این سپتامبر 11. و آقای بهزاد نبوی اگه اشتباه نکنم این کمدیانه خیلی قشنگ نوشته بود امکان نداره این کار ایران باشه، امکان نداره 19 تا ایرانی بخوان یه کاری انجام بدن به زناشون نگن، زناشون به همدیگه نگن، از همه اینا مهمتر امکان نداره 19 نفر سر پرواز برسن و یه کاری انجام بدن. البته گویا یکی از اونا نرسیده بود، قرار بوده 20 نفر باشن. و این داستان سپتامبر 11 یه فیلمایی هم توی یوتیوب هست که بعضیا باور دارن کار خودشون بوده، برید نگاه کنید ببینید چگونه قبل از این ماجرا اون اصلا صاحب این ساختمان ها کیه، تا حالا چرا هیچ اسمی ازش نیست، چرا هیچ مصاحبه باش نشده، برید ببینید این بدبخت شاه با اون دهن گشادش من یاد اون لاک پشت میندازه که دوتا مرغابی اونو بردن با چوب، گفتن این چوب رو بگیر ما تو رو پرواز میدیم که ببینی از بالا چگونه است. بعد این پایینی ها گفتن نگاه کنید لاک پشت پرواز میکنه، اونم دهنش رو باز کرد گفت تا کور شود هر آن که نتواند دید، افتاد پایین و لاک شکست و قالب کونش هم به اصطلاح در رفت. این شاه ما درست عین اون لاک پشت بود، نتونست ساکت باشه. برید مصاحبهش رو با مایک والاس نگاه کنید، مصاحبه مایک والاس رو با خمینی نگاه کنید، اگه قبلا هم دیدید الان مصاحبه ها اون موقع ادیت میکنن که تو تلویزیون جاش بشه، الان مصاحبه ها بدون ادیت هست. مخصوصا آقای مبصری بره نگاه کنه مصاحبه شاه رو و ببینید چگونه یک نفر میتونه انقدر کمدان باشه، انقدر نادان باشه که بیاد بشینه، اونم شاهی که مصدق بهش گفت مرد حسابی تو برو سلطنت کن، این حکومت رو بذار ما انجام بدیم که درسش رو خوندیم، مدرسهش رو رفتیم. از پشکل تا بمب اتم شاه دخالت کرد، نتیجه بمب اتمش همین ماجرای بوشهره که برای 1000 مگاوات ببینید 50 ساله چه بدبختی سر ایران آورده، از اون وستینگ هاوس آمریکا تا نمیدونم زیمنس آلمان تا پولایی که به کشورهای روسیه و اینور اونور دادن از شوروی قبلی تا روسیه، و هنوزم این راه نیفتاده. تازه میگن اگر راه بیفته حتی برق خودش رو نمیده. چند روز پیش با دو تا از دوستان صحبت میکردم، گفت آقا الان وضع ایران انقدر خوبه ما برق میفروشیم بین اون. گفتم آقا بذار من از آقای چمنارا سوال کنم ببینم همچین چیزی هست. آقای چمنارا گفت نه 750,000 مگاوات مثل که مصرف ایرانه ولی تولیدش کمه، چون بیشتر توربینا حالا از اون مازوت و فلان اینا رفته به گاز، ولی گاز رو نمیتونن به موقع چی کنن. کشوری که این همه گاز داره، گفتم خب کاری نداری که آقای رهبر دستور صادر کنه هر هفته یکی دو وعده مردم لوبیا بخورن و گاز تولید بشه. خب صحبت از آقای سهراب چمنارا بود. آهان میگن که بندر آل سعود 15 سال سفیر کبیر بود و ایشان دختر آن سفیر است، احتمالا همونیه که دوره بوش اینجا بود و اینها. و این خانومه که لهجه انگلیسی داشت اون مصاحبه‌گره میخواست به اینا بگه که شما با روسیه دارید پشت پرده کار میکنید، اون خانم با زلبلیغ زرنگی خاصی گفت که ما با همه کشورها کار میکنیم به خاطر منافع کشورمون، ولی حاضر نیستیم در بازی های کثیف اونها ما شریک باشیم. که حالا میبینید
امروز عربستان سعودی تلویزیون به نام ایران اینترنشنال راه انداخته، خانم سیما ثابت میاد از کار گویندگی و اینها دیگه الان کارش به تفسیر و تحلیل و اینا هیچ، شده رهبر انقلاب. و این انقلاب ببینید چجوری آقای سب میبینید بعضی چیزها رو آدم متوجه نیست. آقای سبا تبار میگه بابا این همون پروازه که زدن افتادن کشته شدن فورد مردن بنده خدا، این همون شوهریه که همسرش از دست داده، چجوریه تو هزار روز نتونست هزار نفر یه جا جمع کنه؟ الان دیروز نخست وزیر کانادا رو میاره، نخست وزیر کانادا میگه بله ما میدونیم توی کشور ما خیلی از این پدر سوخته‌های دوز رو راه دادیم. ای بی ناموس، خب اگه راه دادی چرا راه دادی؟ امیدوارم یکی بره اینا رو بگیره طبق گفته خودشون سو کنه. بعد چجوری یه دفعه آقای اسماعیلیون کنار دست نخست وزیر کانادا راه میفته؟ چه خبره پشت پرده؟ چه کسی رو دارن میتراشن؟ طرف نوشته بود که اون پینوکیو بود که میتراشدنش، ماجرای اون نجاری که این مجسمه اسباب بازی پینوکیو رو، اون عروسک چوبی رو درست کرد و اینها. نه قربان، رهبر و نماینده و اینها هم میتراشن، مخصوصا در تاریخ کشورهای عقب افتاده و بیچاره جهان سوم مثل ایران کم تراشیده نشده براش. خب آقای مبصری هم میگه من مصاحبه رو دیدم، نظرتونم اگه بگید ممنون میشم، یا اینکه در صفحه خودتون بنویسید، و دوستان اگه این برنامه رو با دوستان خودتون هم شیر کنید من تشکر میکنم. و در رابطه با همین مردک که اسمش قاسمی، رستم قاسمی، این اسم رستم رو هم گذاشته به خودش، آبروی رستم رو واقعا برده. نمیخوام بگم ای کاش به جای عکس گرفتن از اینا کسانی پیدا میشدن که اینا رو ترور کنن، چون ما به اصطلاح نمیخوایم ترور و کشتار و اینها رو تشویق کنیم انتشار بدیم، ولی واقعا اینا دارن یک کاری میکنن که به یک جایی مثل اونم میرسه. علی کریمی گویا درباره این مردک، حیف کلمه رستم که استفاده کنیم، البته رستم هم میدونید یه داستان، باز اونم یه داستان بی خودی بوده که رستم بود مردی از سیستان. طرف میگه آقا سیستان بلوچستانی که همیشه در تاریخ بنده خدا گرسنه و نمیدونم آفتاب زده و بی آب نگه داشته، چجوری یه دفعه رستم دستان قد و بالاش اینجوری بزرگ؟ بعدم این مردک شعور نداشته، بچه درست کرده، اونم مثل این نماینده مال چیز، نمیدونه بچهش کی بوده کجا بوده، میاد بچه خودشو میزنه میکشه. داستان غلطی اون وقت، یه عده رفتن توی این داستانا میخوان زندگی کنن. دیروز با آقای علی افشار کلکل میکردم، میگم آقای علی افشار شما که از دروغای شاه اللهی ها رنج میبری، چجوری یه دفعه میای دروغای بزرگ شاهان، همین کوروش و اینا، این داستانای افتضاح رو اینجوری میگی؟ نه دیگه بالاخره اینا هست. گفتم آقا اینا نیست، کوروشی که شما میگید، کوروش میره طرفو میکشه، بچهشو میکشه، بعد زن طرفو میخواد بگیره، اگه اشتباه نکنم توماریس اسمش بوده. باز همین سبا راجب اونم یه مسابقه، یه برنامه گذاشته، توماریس رو میخواد به عقد خودش در بیاره. توماریس نگاه میکنه میبینه یه مردک ریش و پشم و اینها، میگه نه من با تو میجنگم، باهاش میجنگه، پیروز میشه، سرشو میبره تو تشت خونین. چیزی که هست اطرافیانش بهش میگن که اینم بالاخره شاه بوده، یه مقامی داشته، سر به کارش تمیز میکنن میفرسن ایران. حالا تو ایران هم یکی اومده شعر گفته که نگاه کن به این سنگهای پاسارگاد که من اینجا طلا ملا نذاشتم. آقا یکی از دلایلی که اسکندر حمله کرد به ایران این طلاهای زیادی بود که نمیدونم باج و تاراج و مالیات گرفته بودن از مردم بیچاره و نگه داشته بودن، باعث میشد که اونا حمله کنه. از این ور یکی میاد نادرشاه رو که رفته حمله کرده هندوستان رو داغون کرده تشویق میکنن. گفتم خب آقا شما اگه نادرشاه رو تشویق میکنی، آلمانیان باید هیتلر رو تشویق کنن، چینیان باید چنگیزخان مغول رو تشویق کنن، نمیدونم این نمیشه، باید یه جایی با خودت معامله کنی، بگی بد بده، خوبم خوبه. اگه بابام هم بد باشه میگم بد بود، و اگر دشمنم هم خوب باشه میگم خوب بود. اینو با خودمون هنوز نتونستیم چیز کنیم. بیایم سراغ آقای
چمنارا، وقتی اون دوستمون اینا رو نوشته بود که آقا اینا رو برای آقای چمنارا بفرست، من فرستادم، ممنونم که آقای چمنارا فوری جواب داد تا من این جواب رو برای اون دوستم فرستادم. ایشون نوشته بود که آقای سربی، البته که همه دردها در قانون اساسی است، مشکل این است که دوست ایرانی ما جناب آقای فلانی اولا اصل 5 و اصل 6 و اصل 110 را ننوشته و جملات خوب از قانون اساس نخوانده و جملات خوب از قانون اساسی را پیدا کرده و اینجا نوشته. دوما با بودن اصل 5 و اصل 110 بقیه اصول قانون اساسی کشف هستند، یعنی یه چیزایی گفتن که اونا رو از بین برده. سوما در انتهای تمام آن جمله های خوب نوشته شده که حدود آن را قانون تعیین میگه، در انتهای اون جمله های خوب نوشته شده حدود آن را قانون تعیین میکنه و قانون یعنی ولی فقیه در اصل 5 و اصل 110. بسیاری از ایرانیان ماه شهریور در ایران شاهد بودند که چگونه اصل 5 و اصل بعد اصل و سال بعد اصل 110 وارد قانون اساسی شد و متاسفانه امروز آن را نادیده میگیرند. در خاتمه عرض میکنم همین قانون اساسی جمهوری اسلامی به مراتب بهتر و قابل اصلاح تر از قانون اساسی مشروطه دیکتاتور پرور و دوست پرور است و قانون اساسی آخوندی فرزند خلف قانون اساسی مشروطه است و انقلاب قانون اساسی 57 که با خدعه خمینی تبدیل شد به انقلاب اسلامی چیزی را در ایران عوض نکرد جز جابجایی عمامه با تاج. ارادتمند سهراب چمنارا. آقای سهراب چمنارا هم مثل من گفت آقای سوری منم خسته شدم از لحاظ سنی، از لحاظ درست کردن ویدیو اینها و من فقط این روزا روی سخنم با افراد آمریکایی هست، با سناتورها هست، با رئیس جمهور آمریکا هست و من یه نامه ام اینشون نوشته براتون میخونم. البته به نظر من خود این نوشته آقای چمنارا هم زد و نقیض هست. یه جایش مثلا همین شروع میکنم براتون میخونم، هر ناله و گوش کنید همین جمله، هر ناله و صدا و فریاد اعتراض و بیانیه و نامه به خامنه ای ایرانیان در خارج مفید است و برای نسل سوخته در داخل ایران امیدوار کننده. خود ایشون اینجا میگه نامه ای که حتی به خامنه ای بنویسید مفیده، ولی میایم پایین تر، خیلی هم نمیریم پایین تر، دو خط میریم پایین تر، ایشون مینویسه ایران ما شده قار علی بابا و چهل دزد بغداد. آیا نام نوشتن به علی بابا و شرح دزدی در بغداد چیزی جز لبخند بر لب علی بابا به بار خواهد آورد؟ خب این ضد اون قبلیه. البته ایشون میگه که 100 سال که ایران 100 سال است که ایران غارت میشود، از 120 سال پیش این ملت امیدوار بود در آن قانونی در آنجا قانونی مستقر شود که شیخ و شاه و شهن ملت را به زنجیر نکشند و غارت نکنند. 50 سال این مملکت با قانون مشروطه تاج نما غارت شد و اکنون 44 سال است با قانون شریعتی عمامه نما. دوستان همون قانون مشروطه هم آخوندا با زیرکی خاصی کردنش مشروعه، یعنی این شرع و دین و امضای 4 نفر و اینا را آوردن توش، ولی اطرافیان پادشاهان نادان بودند، خودشون نادان بودند، نتونستن نفهمیدن و دیدید از رضا خان گرفته تا محمد رضا اینا هر دو اسیر دین اسلام و اسیر آخوندا بودند. در صورت آقای سهراب چمنارا من ازشون خواهش میکنم، چون اسمش و فامیلش خیلی ساده است، سهراب چمنارا، ادامه بدن با ویدیو ساختن. مردم حوصله خوندن رو ندارن. یکی از این مردم با این اخلاق بد خود منم. من حوصله خوندن مقاله های طولانی رو ندارم، ولی اگر یک کتاب رو یک نفر برام به صورت آدیو یا گویا صحبت کنه، باور کنید یه جایی دارم میرم 3 ساعت 4 ساعت رانندگی میکنم، یک کتاب رو گوش میدم، برمیگردم یک کتاب دیگر رو گوش میدم.
اولا کانوینینت هست، یعنی خیلی راحته که شما یه نوار و یه کتاب و این روزا، من الان این روزا وقتی میرم، اون وقتا پول میدادیم رادیو ستلایت داشته باشیم که از اینجا که میریم بیرون استیشنی که دوست داریم قطع نشه، هی خشخش نکنه. الان دیگه شما نمیخواین اینا رو، با این تلفنایی که دارین اینا کار رادیو ستلایتی رو براتون انجام میده. میزنید هر جایی که باشید. من روز داشتم میمدم برنامه های ایرانی رو روی یوتیوب تو کوچ پس کوچه های نمیدونم فلان شهر هم میتونستم گوش بدم، نگاه کنم. بیشتر من مایل هستم گوش کنم. ما مردمی هستیم که تعزیه و تعزیه خوندن رو دوست داریم، دوست داریم برامون یکی نمایش بده ما شاهد اون نمایش باشیم، دوست داریم برامون یکی تعریف کنه ما گوش بدیم. همین در آمریکا که اینقدر کتاب خون هستند، هنوز بچه ها جوون ها دوست دارن یه نفر براشون اون کتاب رو بخونه، حالا از مادر بزرگشون باشه، مادرشون باشه، پدرشون باشه، تا رادیو، تلویزیون و دستگاهی که موجوده. من به شما پیشنهاد میکنم آقای چمنارا، شما همین نوشته هاتون رو با مردم به صورت گویا بیان کنید و اثراتش رو ببینید. یه دوستی برای من یه ویدیوی فرستاده بود، یه مردکی شروع کرد، اولش هم خیلی قشنگ صحبت میکرد، بعد یه دفعه شروع کرد فوش و فضیحت و اینا. من برای این دوستم آقای سلطانی فکر کنم بود، نوشتم که ای کاش شما از دیگر دوستان هم میپرسیدید و میگفتید مثلا به دقیقه چند، مثلا این فیلم اگه 11 دقیقه هست، به دقیقه چند که رسیدید گفتید دیگه من نمیتونم تحمل کنم و ول کردید رفتید. من اینو با آقای پروفسور رضا سلامی هم میگم، ولی رضا سلامی شوته، اصلا توی ببخشید توی یک دنیای دیگه پرواز میکنه و گوش نمیده، هی فقط مینسه بریکینگ نیوز، میگم آقا این خبرهایی که 10 سال ازش گذشته، 15 سال ازش گذشته، بریکینگ نیوز چیه؟ دوستان اگه شما هم حساسیت دارید یا گلو درد دارید، این قرص های گلو که برای گلو، اینا بهش میگن کاف دراپ. کاف یعنی سرفه، دراپ یعنی قطره. من بهترینی که پیدا کردم اینه که ویکسه، بهش میگن واقعا انگار داری ویکس میخوری. علامتش هم علامت همون ویکس هست، به شما نشون بدم اگر یه جایی خواستید بخرید و فلان اینها. قبلا نوعای دیگه داشتم، به این خوبی نبود. اینو شما وقتی میذاری تمام این، میگم من بارها گفتم این اگر خدایی هم بوده بشر خلق کرده، عجب غلط درست کرده. هوا و خوراک و آب و اینا هر ستاش از یه سوراخ میاد اینجا، بعد یک قطره آب بره توی اون سوراخ هوا شما میخوای خفه بشی، یک کم خوراک میره تو اون سوراخ اصلا شما ممکنه چوک کنی. نمیدونم تو ایرانی چی میگن، اینجا میگن چوک. یادم میدن که اگه اینجوری بود، اگه تنها بودید رو صندلی خودتون اینجوری کنید، اگر تو رستوران بودید، جایی بودید افراد فامیل به شکمتون فشار بیارن تا اون تیکه غذا بیاد بیرون و اینها. در صورت اینم از این ماجرا برگردیم به صحبت‌های آقای سهراب چمنارا و من یه نگاه کنم ببینم آقای مسعود کردار. این آقای مسعود کردار موجود عجیبیه، یعنی دیگه من امروز در آخرین برنامه باید اینو بگم، چند سال است ما زبونمون مو در آورد به این آقا بگیم آقا به من زنگ نزن، برای من بگو. من که بودم تو ماجراها میدونم چه خبره، شما بیا زنگ بزن، پیام بذار، من پیامتو پخش کنم برای مردم. میره دیگه پیداش نمیشه، دوباره زنگ میزنه میگه ای کاش بودی باهات صحبت میکردم. حالا امیدوارم با رفتن من، شاید بعضی ها تا امروز فکر میکردن من حرف اونا رو میزنم دیگه احتیاجی نیست اونا بگن، شاید با رفتن من اون دوستان فکر کنن که نیاز هست که اونها بیان حرف بزنن. باز اعلام میکنم اگه کسی هست که دنبال یک پورتال یا سکوی ارتباطی خبری میگرده، مردم ریپورت.com رو، اگر یک کسی هست که دنبال
یک جایی میگرده که برنامه های صدا و تصویر رو پخش کنه، تلویزیون مردم دات کام هست. بعد همراه اینا این صفحه های فیسبوک و تلگرام و اینستاگرام هم که به نام مردم تیوی هست، من همه رو منتقل میکنم. درباره قیمت هم دروغه که میگن قیمت رو فروشنده تعیین میکنه. باور کنید قیمت رو خریدار تعیین میکنه، بهتون ثابت میکنه. چون تا خریدار توافق نکنه پول نمیده. من ممکنه بخوام این بطر آب رو بفروشم 10 دلار، شما هستی که من میگی میفروشی 2 دلار، من میگم نه 3 دلار، شما میگی 2.5 دلار. پس ببین حرف آخر رو شما میزنی، شما میگی 2.5 دلار، من میگم اوکی. اونی که من گفتم 10 دلار آوردی رو 2.5 دلار، گرفتی رفتی. بیا آقای مبصری میگه نامه نوشتن به جلاد قلب غلط است. میگه که آی صبحی حواست باشه جلو آلمانیا هیچ وقت نگو ویکس که معنی بدی میده، باید بگی. واقعا این زبان ها هم، اگر باز ما هممون از آدم و حوا دنیا اومدیم چطور شده؟ این از اینجا که رفته هابیل قابیل جنگیشون شده و دعواشون شده، رفته و گفته حالا من از اون میخوام به یه زبان دیگه حرف بزنم که اونا متوجه نشن من چی میگم. خب آقای سوربی حواس باش جلو آلمیان هیچ وقت نگو ویکس که معنی بدی میده، باید بگی ویک. اوکی سهش نگیم، یعنی نمیدونستم. مانند این است که به جلاد بگیم اون درست میگید، شما نام نوشتن به جلاد غلطه. درست میگید آقای مرداد خانساری. آقای مرداد خانساری کسی که در زمان شاه، در به اصطلاح حکومت شاه مقامی داشته، بعد پیگیری میکنه، همینجور دنبال میکنه، توی برنامه های مختلف صحبت میکنه و من این افتخار رو داشتم که از نوشته هایشون، از برنامه هایشون استفاده کنم. امیدوارم حالا که ما داریم میریم جا باز بشه که این دوستان بیان. ضمناً با وجودی که برنامه های تلویزیون مردم و سوربی با مردم رو من میخوام به پایان برسونم، ولی هنوز این برنامه رو میذارم که اگر کسی مثل آقای دکتر نوری، آرمان نوری، میخواد با مردم صحبت کنه، ما این ارتباط رو قطع نکنیم، ویدیو رو شما درست میکنیم، من سعی میکنم دیگه اینجا خودم کار نکنم، چون میخوام اصلا این به اصطلاح مانیتورایی که اینجا هست، کاش که من میشد این دوربینه بیارم اینجا بهتون نشون بدم که 3 تا مانیتور اینجا، یه مانیتور اونجا، 4 تا، اینا رو میخوام بردارم فقط مثل شما یه مانیتور داشته باشم. اصلا دیگه دسکتاپ نمیخوام، یه لپتاپ میخوام. دیگه این روزا کسی لپتاپ هم استفاده نمیکنه، همش شده تلفن، همین تلفن همه چی باشه. ولی با همه اینا اگه شما مثلا برنامه‌ای بسازید 2 دقیقه، 3 دقیقه، 10 دقیقه، نیم ساعت، 2 ساعت، من بهتون پیشنهاد میکنم، منی که برنامه‌های 8 ساعته، 7 ساعته، 6 ساعته، 2 ساعته ساختم سالها، امروز میفهمم که برنامه‌ها هر چی کوتاه‌تر باشه بیننده‌ها بیشتر میشن. 2 دقیقه، 3 دقیقه، ماکسیموم 10 دقیقه برنامه بسازید، لینکش بذارید روی یوتیوب یا خود ویدیو رو برای ما بفرستید. من با یه مبلغ خیلی کمی که خود شما هم تعجب کنید که چجوری امکان داره سوربی اینو برداره بذاره روی یوتیوب، بعد روی این صفحات مختلف هم بذاره، حتی رو بالاترین هم بذاره و مثلا 20 دلار فقط بگیره، 50 دلار فقط بگیره. فقط من میخوام عادت کنیم که حرف مفت نزنیم. یه آقای چند مدت پیش اولین ویدیوشو درست کرده بود با شور و حال و اینها، بعد این میگن این دوربین آدمو میگیره، خیلی احساس سلام فرمانده شده بود، بعد براش نوشتم اگه میخواین میتونید ویدیو بسازید، گفت نه من پول نمیدم، از این دنیا هم که برم انقدر من درویشم هیچ پولی در. گفتم آقا این مزخرفات چی میگه؟ چی میگی؟ من اصلا کاری به از دنیا رفتنت ندارم. حالا کی از دنیا رفته که پول تو دستش بوده که شما پول تو دستت نیست؟ اینقدر شما درویش منشی که وقتی میخوای بمیری وصیت کردی پول تو دستت نباشه؟ یه مشتی ببخشید اینو میگم، دیگه بعضیا کسخل شدن، مشنگ شدن. آقا این مزخرفات چیه؟ اومدی ویدیو گذاشتی دوست داری دیگران ببینن، من بهت میگم آقا اینجا 5 نفر میبینن، اگه بذاری اینجا میبینی. حالا من بهتون نشون میدم، نگاه کنید دوستان. خب بله،
پس آقای مهرداد خانساری هم، البته ایشون نوشته مهرداد خانساری دو، دو هم دو تا آی بغل هم میذارن، این نوشته شماره های یونانی هست که اینجوری هست که بعد اون پنجش میشه ایکس و نمیدونم دهش میشه، ببخشید دهش میشه ایکس و پنجش میشه وی و اینها. نگاه کنید دوستان، دیگه این اعداد و ارقامو که ما حتی اگه پولم داده باشیم اینا رو جمع کرده باشیم، بالاخره الان اینجا هستن که هیچ وقت ما همچین کاری نکردیم. ولی ببینید این صفحه فیسبوک مردم تیوی، کامرای سه ببینید نوشته 11,000 تا لایک کردن، 15,000 تا فالوور داره. حالا چجوری این امکان داره؟ بعضی ها فقط میان می‌نویسن که ما میخوایم فالوور باشیم، هر وقت اینجا یه خبری شد، یه برنامه‌ای شد، یه نوشته‌ای اومد، به ما خبر بدن که ما هم بیایم نگاه کنیم. خب این 15,000 نفر شما، بله الان میشونه یه صفحه درست کنیم مردم تیوی سال 2022، ولی باید بشینی یکی یا دعوت کنی یا اونا بیان. این چند سال طول میکشه؟ من به شما میگم چند سال میکشه. فیسبوک از 2008 درست شد، از کی درست شد؟ برای من 14 سال طول کشیده. مردم تیوی از 2003 شروع شده، برای من 19 سال طول کشیده. روی صفحه شخصی خودم 5,000 تا دارم که اون صفحه رو من نمیدونم، حالا اونم اگه کسی خواست بهش میدم، چون من فردا میرم صفحه خودم رو میزنم تو اونم، دیگه اصلا کاری به مدیا و اینها ندارم. برگردیم به حرف خودمون، ساعت 3:11 از صحبت های آقای سهراب چمنارا رو خوندیم، از آقای مسعود گردار گله کردیم و جالب بود، من برای ایشون نشونم فردا برنامه دارم. ایشون نوشته بود منظورت چیه فردا برنامه دارم؟ آقا میگه منظورت چیه؟ ما زوری نداریم، همینی که میگم فردا برنامه دارم، دارم توی میخواستم ببینم شاید اینجا چیزی نوشته باشن. نوشتونم what do you mean، منظورت چیه؟ من نوشتونم که امروز آخرین برنامه رو میخوام بذارم. گفتم شاید شما هم بیای حرفی برای گفتن داشته باشید و خلاصه از ایشون خبری نشد. امیدوارم توی این نمیخوام بگم خلأ ایجاد میشه، وقتی من میرم، وقتی که من میرم دوستان دیگه بیان بگن که خب اگر سوربی تونست ما هم میتونیم و بیان برنامه بذارن. اینم از این داستان، این ماجرا. و اما در ایران چی میگذره؟ اون تهدیدایی که اون آقای حسین سلامی کرد و یک دوستی به من گفت که دیگه اومده تهدید کرده، گفتم غلط کرده، اول باید رئیس شهربانی بیاد به مردم حرف بزنه، نه فرمانده ارتش. گفت پس چرا تو دوره شاه ارتش اومد تو خیابونا؟ گفتم اونم احمق بود، اونم وارد نبود. اگه وارد بود باید نیروی ضد شورش درست میکرد، حتی یه حقوقی میداد به ارتشی ها بیان تو اون خدمت کنید و اینها، و شاه موند درمانده، که میگن این بود، این میگه سلام فرمانده، اون سلام درمانده شد، نمیدونست چه کار کنه. ارتش و شهربانی، اونم باز به خواست شهربانی. شهربانی گفت من از عهده این همه جمعیت بر نمیام. اومدن و اونم یه اشتباه دیگه شاه بود. وقتی شما ارتشی رو آموزش دادی برای جنگیدن با دشمن، اینو نمیتونی بیاری برای کنترل جمعیت، کنترل مردم. این همش یاد گرفته به جنگه. من یادم تو هوا برد ما این وسایلمون رو میذاشتیم 45 دقیقه صبح بدویم که آماده بشیم بریم از برج بپریم و فلان اینا. شعارا این بود، رفتم جبهه، دیدم دشمن، خنجر کشیدم سینه‌اش، شکافتم فلان بیسار، بعد پا رو محکم میزنی زمین. برای اینه تو اینو نمیتونی بفرستی جلو مردم. خانم اومده با روسری یا استاد دانشگاه اومده، میخوای چی کارش کنی؟ و دیدید که اینا چون ندونستن با چی کار کنن، یه عده کشته شدن الکی، یه عده سربازه وایساده کنار خیابون گریه میکنه. آخرش هم این شد که شاه سگش و پولاش و برداشت فرار کرد. بعد یه سری احمق هنوز
حتما به شما میگن، شما که سال 57 انقلاب کردید، میگن آخه خود پوفیوستون یه سری میگید که شاه رو و پدرش رو خارجی ها آوردن، خارجی ها بردن. خود پوفیوستون میگید که این کشورهای به اصطلاح قوی دنبال نفت ارزون هستن و رأی مردم، خواست مردم هیچه براشون. بعد خود پوفیوستون به ما که یه نسل قبل از شما هستیم میگین اینجوری. آقا من مأمور حکومت نظامی بودم تو مملکتی که شاه ترسو نه یک بار نه دو بار، برای بار سوم فرار کرد. هم فیلم ثریا رو ببینید، این ثریا این آورد ایران و الا اون میخواست بره نمیدونم مزرعه و اسب و هالیوود و اینها. فیلمیه که باید نگاه کنید، یک و دو. آقای تبار میگه سوربی جان سقراط، یک صفحه اینجا بخونم که بتونم. زمان شاه سربازان دلسوز و گذشت داشتن، مردم را نکشتن. من قولتون میدم همین الانم داخل همین سربازان، داخل همین بسیجی ها، داخل همین سپاهی ها افرادی باشن که زار زار گریه میکنن. دوستان شما هنوز اسلحه، من با تون هیچ وقت دست نگرفتم، شما هنوز اسلحه نبستید به کمرتون برید جلو مردم خودتون وایسین. من بدترین شرایطو داشتم، توی شهر خودم هم بودم، توی شیراز بودم. اینجوری نیست که حالا اینا خودشونو چه میکنن و کلا خود و فلانی بیسا. میبینه که آقا خب حالا اینم کشتی، فردا یه سری دیگه میاد اونم کشتی، پس فردا میخوای چیکار کنی؟ تو که نمیتونی همه رو بکشی. یه نفر حرف قشنگی زده بود، به اینا گفته بود آقا نگاه کنیم ور اونور ببین هیچ بسیجی، هیچ پاسداری، آخوند کنارش وایستاده که اونم فوش بخوره. فعلا فوشه ولی بعدا ممکنه محاکمه باشه و اینا یکی یکی الان فکر فرار و در رفتن و اینها هستن. بذارید ببینیم که آقای تبار، سبا تبار، خب برنامه ایشون هم نگاه کنید. جالبه که همون زنده هم وقتی اونم مثل من جواب میده، نظرات دوستان رو همیشه در نظر گرفته. بله اینو آقای محمد دانشگر نوشته، مردم را نکشتن. چرا عزیز من؟ مردم رو توی تهران کشتن، توی شیراز مسجد حبیب کشتن، مسجد رضا کشتن و حالا ما شانس آوردیم ما جزو اونایی نبودیم که کسی رو کشتیم. خب آقای تبار نوشته سوربی جان سقراط یک صفحه هم نوشته نداشت، اما زندگی محاکمه و پای حرف خود ایستادن او باعث شد هنوز پدر فلسفه باشد و حتی یک روز زودتر جام شکران رو نوشید که فکر نکنید از مرگ میترسم. زنده بودن به تأثیر گذاشتن در زندگی دیگران است. هر جا هستی موفق. آقا کم کم عشق منو در میاری که بگم من پس فردا میام و ولمون کن آقا. خب دیگه از اینو، من امروز فقط و فقط به خاطر آقای سهراب چمنارا اومدم که با من که تماس گرفت گفت چی شده. گفتم بابا من 6 ماه 7 ماه پیش، امروز چندم؟ امروز 9 آبانه، 9 آبان میشه برج 8. من برید نگاه کنید، خوبیش بگید که ما همه چی رو داریم، برید تو یوتیوب نگاه کنید. یه برنامه گذاشتم، بعد گفتم چون این خوب نشده یه برنامه اول سال 1401 گذاشتم، ببخشید گفتم این خداحافظی من. بعد دوستانی آمدن گفتن حیفه میتونیم اینجوری اینا، گفتیم خب چجوری؟ گفتن میشه با عوض شدن روش شما. گفتیم خب شما بیان. گفتن نه حالا اینجوری و اونجوری و تو تعارف و اینا. یه 2-3 ماهی هم اینجوری گذشت. این برنامه هم جالبه ببینید تو این 2-3 ماه که مثلا من گفتم باشه قبول، من میام مثل اون چیزی که شما میگید، از هیچ که ایراد نمیگیریم، فقط از خوبیای خودمون میگیم، هر کسی بیاد از خوبیای خودش رو بگه. آقا نمیشه خانم، نمیشه دیگه تو قرن 21 الان. باور کنید اینجا 8 روز 9 روز دیگه انتخابات هست، 8 روز دیگه، سه شنبه هفته آینده. تمام تبلیغایی که ما میبینیم، این خانم سناتور میاد بعد اون یه سناتور میگه، اون یکی بعد اینو میگه،
هیچ کدومشون خوبی خودشونو نمیگن. اینجوری شده مغز بشر تنظیم شده برای شنیدن خبرهای بد. بارها گفتم من اگر این دوربینو بردارم ببرم دم دالاس ایرپورت، این نزدیکترین فرودگاه ما دالاس ایرپورت، این دالاس با دالاس تگزاس فرق کنه، این دالاس فامیل اون دوتا برادریه که مصدق رو بیچاره کردن. برید برادران دالاس رو بخونید داستان زندگیشون رو که چه پدر سوخته‌ای بودن. من این دوربین رو بردارم از صبح هر هواپیمایی میاد هی بگم شماره هواپیمای فلان صحیح نشست اینجا، باور کنید خود شما برای من می‌نویسید مرد ناحسابی دیوونه شدی. خب کار هواپیما اینه که صحیح برسه. این همه آدم از روی این پل تو هندوستان رد شدن، ویدیو زنده اونجا هیچ کی نمیره نگاه کنه، ولی حالا که این پل پاره شده ریخته پایین بند بوده چی بوده، همه ویدیوها رو نگاه میکنه. این ذات بشره. شما که نمیتونی ذات بشر رو عوض کنی. اتفاقا یکی از اشکالاتی که تا امروز موفق نبوده این اپوزیسیون اینه که به جای این که ببینه با این بشر امروزی چگونه رفتار کنه، میخواد ذات بشر رو عوض کنه. یکی از اونایی که ناموفق مونده این کمونیست هست، حزب کارگری هست، جبهه ملی هست، همه اینا رو شما اگه نگاه کنی اینه که میخوان شما رو عوض کنن بشی یه چیز دیگه. نمیگن ما برای شمایی که این هستید یه برنامه داریم که شما بگی به چه خوب این برنامه برای من قابل قبوله، فیت میشه، اندازه من میشه. اینا میخوان یه کتشلواری که مال بابا بزرگشون بوده الان دیگه بوی نفتالین و بوی مرده میده اینو رو تن همه بپوشونن. نمیپوشه، نمیشه. خب الان هم حیف، خداحافظی نکنید الهی خانم، خیلی ممنون. نه حالا دیگه ما که قرار نیست نگفتیم که میخوایم به قول معروف جام زهر رو سر بکشیم. منم میخوام مثل شماها باشم، بنویسم، صحبت کنم با این با اون، ولی دیگه دیدم که ببینید این کاری هم به این 40 روز گذشته نداره. من خیلی خوشحالم که اون برنامه آخر سال 1400 و اول سال 1401 گفتم بابا دیگه داریم چی میگیم. ببینید بدترین موقع اینه که حرف شما نو نباشه. معلم‌ها یه جای شغلشون خسته کننده میشه، اونجایی که فکر میکنه من هر روز باید بیام همینو بگم. یه نکته هست که اونو عوض میکنه که فردام بیاد، اونه که امروز داره اینو برای یه دانشجو، یه هنرآموز، یه دانش آموز جدید میگه. میگه درسته من این کتاب رو خوندم یا حتی خودم نوشتم، خیلی از معلم‌ها و استادا تو ایران باید خودشون کتاب می‌نوشتن، ولی من اینو دارم به یک نفر آدم جدید منتقل میکنم. ما بعد از این همه سال دیدیم دیگه نه افراد جدیدی هستن نه ما چیز جدیدی داریم برای گفتن. هر چی میگیم آقای اکبری تو آلمان 6 ساعت زودتر از من از خواب بیدار میشه، حالا اگه بخوابه، اگه شب روز تمام شب روزم بیدار باشه که خبرها رو زودتر از من میدونه. پس من چیز جدیدی ندارم. ما که تلویزیونی نیستیم که ژورنالیست و همه میگن آقا شما که ژورنالیستی، میگم آقا من کی گفتم من ژورنالیستم؟ اصلا کلمه ژورنالیست یعنی چی؟ کلمه خبرنگار یعنی چی؟ کلمه گزارشگر یا ریپورتر یعنی چی؟ ما هیچ کدوم از اینا نبودیم. ما یه آش شل قلمکاری بودیم در نوع خود بی‌نظیر. ولی با همه اینا تا امروز به اینجا رسیدیم. امروز دیگه وقت اینه که ما بریم یکی دیگه بیاد، آقای شاهین غلامرضایی بیاد. این خودش میدونه من چقدر اینا رو تشویق کردم، چون یه نسل از ما جوان‌تره. من فکر کنم همسن مثلا باباش باشه. شاهین پسر من 44 سالش. خب ما اگه بتونیم اینو به نسل بعد، دو امدادی دیدید این اون اینا میگن باتون، اون چوب دو امدادی رو میدی به دست بعدی، شما میای کنار میدون وای میسی تا نتیجه رو ببینی. ولی الان شاهین غلامرضایی باید بدوه، این بابدش به یکی دیگه، اون بدوه تا برسه به آخر. اگر هم نیست که خب بره دیگه، ممکنه اصلا این بیزینس، این نوع کار، این نوع خبررسانی عمر خودشو
کرده و موقع مردنشه، باید تلف بشه بره دیگه، خیلی چیزام تلف میشه دیگه. از عزیزانی مثل پدر و مادر ما نزدیکتر که نداریم، ولی وقتش که میرسه اینا باید بره. هفته پیش بود یک پیرمرد 94 ساله در شیراز گویا هیچ وقت حمام نرفته بود، بعد چند ماه پیش مثل که بردنش حمام و اینا بنده خدا فوت شد. طرف گفت اگه حمام نرفته بود هنوز زنده بود. غلامرضایی شاهین نوشته که من 41 سالمه. بله آقای همایون مبصری میگه آیا بازنشستگی میباشد؟ خیلی خوشحالم که شما این سوال کردید. شما خودتونم تو آمریکا هستید میدونید تو آمریکا بازنشستگی وجود نداره، مثل ایران نیست که معلمه وقتی بازنشست میشه. البته تو ایرانم اون موقع تک و توکی از شغلای دولتی وقتی بازنشست میشدن میرفتن یه کار دیگه میکردن، با دامادش با پسرش شریک میشد، یه بنگا معاملاتی، یه ماشینی میرفتن ماشین خرید فروش میکردن، تو داروخونه ها وای میسادن با دوستانش کار میکردن. ولی تو آمریکا شما از این کار بازنشست میشی باید یه کار دیگه انجام بدی. بعد اشکال کار ما اینه که اینجا ما شغل و حقوق و درآمدی نداشتیم که حالا بخوایم بازنشسته بشیم. پس در نتیجه من این کار انجام ندم، بیشتر میرم کار میکنم، بیشتر پول در میارم، بیشتر برای بچه ها و نوه هام، بچه ها که الحمدلله احتیاج ندارن، هر روز اونا هستن که از من و همسرم میپرسن که احتیاج به کمک ندارین؟ میگم نه. یادم فیلابی چند مدت پیش، چند سال پیش به من گفت، آرش هر وقت منو ببینه میگه بابا پول، میگه بعضی وقتا پول میذاره تو پاکت، چک میذاره تو پاکت، میذاره اونجا، من اشکم در میاد، بعد میرم بهش میگم بابا نمیخوام. و در صورت نه، بازنشستگی نیست در کار. و فکر کنم بازنشسته شدن با خسته شدن و افسرده شدن و مردن برابر باشه، مگر اینکه طرف زبل باشه، یه گروهی درست کنه، سینما برن، ورزش کنن. یادم آقای هوشمند عقیلی چند سال پیش وقتی اومد اینجا، تازه همسرش فوت شده بود، گفت من صبح میرم اون ساختمونی که زندگی میکنم، میرم جیم و بعد با دوستام این ور اون ور و توی پارک و اینا. توی ایران این کارو میکنن بازنشسته ها، ولی نه، بازنشستگی من ندارم. شاید باورتون نشه، من از سیستم بازنشستگی اینجا مثلا میگیرم ماهی 200 خورده، اونم 170 دلارش بابت بیمه ای که میگم آقا من بیمه نمیخوام، میگن نمیشه، باید بیمه داشته باشی، مدیکر بهش میگن، بابت اون از من کم میکنه. ما 90 دلار اینجا، شما اگه هر روز بخوای بری یه کافی بخوری، 3 دلار ارزون ترین قهوه استارباک و اینها هست. خب میگه که آقای مبصری میگه آها پس بالاخره عاقل شدید و به دنبال درآمد میروید. خیلی جالبه. یه آقای دیگه ای برای من نشتود، خب آقای سربی بگو من میلیونر شدم دیگه میرم دنبال کار زندگی. گفتم شما کاملا درست میگی. برایش اون داستانی رو تعریف کردم که یه نفر گفت که آقا من میخوام تخمر، میگن تخمر دونه 3000 تومن، تخمر بخرم دونه 3000 تومن، بفروشم 1000 تومن و مطمئنم که میلیونر میشم. دوستش بهش گفت دیوونه شدی؟ تو آفتاب وایسادی؟ چجوری تو تخمر میخری 3000 تومن، میفروشی 1000 تومن و میلیونر میشی؟ گفت آخه من امروز میلیاردرم که شروع میکنم. برای این دوستم نوشتم من سال 1999 همون اولی که شروع کردم توی رادیو اینها، 2 تا ماشین مرسدس نقد برای خودم خریدم، برای همسرم 100,000 دلار پول نقد. الان یه ماشین 14 ساله 2008 دارم رانندگی میکنم. بله بنده میلیونر شدم دیگه، احتیاج به پول ندارم. ولی یه چیزی رو بهتون بگم، این عدم احتیاج خیلی خوبه. اون شعر سعدی هست که میگه اونایی که طمعکارن مگر اینکه خاک گور چشمشون رو پر کنه، ولی اونایی که قناعت میکنن، آقا نمیدونم من مثلا بگردم تو فیلم ها، این کوته مال چند سال پیش، الحمدلله اینقدر چاق نشدیم که دیگه اندازمون نباشه، ولی خب کووید هم یه دلیلی بود، 2 سال زیاد احتیاج به کت و شلوار اینا نداشتیم، چند سال برنامه از خونه اجرا میکنیم، احتیاجی به رفتن استودیو و کت و شلوار اینا نداشتیم. براتون یه چیزی راجع به استودیو بگم،
خیلی از استودیوها شما وقتی میریم اونجا چند تا کت شلوار اونجا هست، حالا یا مال افرادی که قبلا برنامه داشتن یادشون رفته ببرن، یا مال افرادی که مردن، یا افرادی که میارن میذارن اونجا. این آقای حخار شما نگاه کنید چند سال برنامه داشت، یه کت سفید یه دفعه داده بود خوشرویی، بعد اینو کرده بود یه پلاستیکی، میومد یه ساعت جلو برنامه مینشست این کت رو میپوشید و بعدش میرفت دوباره میذاشت تو همون پلاستیک، میذاشت تو ماشینش. یعنی ما درست وقتمون رو گذاشتیم، وقت با ارزشترین چیزیه که داریم، ولی به اون صورت پولی از دست ندادیم. البته خب همین که نرفتیم دنبال پول، همون پولا رو از دست دادیم، ولی اشکالش این بود که ما احساس غربت کردیم. اینجا بهش میگن هومسیک. شما یه جایی میرسه که نگاه میکنی میبینی خب از ایران اومدی، بچهات هم اینجا، حالا دیگه به جایی رسیدن، خونه خودشونو دارن، شغل خودشونو دارن، ولی شما میبینی یه چیزی کمه. این یه چیزی کمه همون احساس غربت، هومسیک شدنه. حالا آقای الویس پریسلی میشینه تو قطار گیتار میزنه میخونه I'm going home، من دارم میرم خونه. سوربی میاد با شماها صحبت میکنه، این احساس خلأ و کمبود رو پر میکنه. بعد میرسه به یه جایی که میگه آقا این همه شدن دوست مجازی و فلان، پس چی شد این 20,000 تایی که ما اینجا میبینیم؟ چرا ما هر وقت میگیم $200 میخوام برای یه چیزی هیچ خبری نمیشه؟ اون وقت دلخور میشه، افسرده میشه. خلاصه مجموعه اینها، اون چیزی که من میتونم بهت بگم اینه که من از شماها ممنونم. از سبا تباری که 20 سال پیش زنگ میزده تو برنامه من، من همیشه فکر میکردم، خب جوانتر از منم هست، فکر میکردم این یه جوان تینیجریه که این شعرها رو میگه، شعرها پرشور پرحرارت، آی بیام همه با هم نمیدونم اینو بگیم اونو بگیم، و سالها با ما اومده تا امروز خودش برنامه میسازه، برنامه میذاره. همون سالها اولین فیلمی که من از این دیدم این بود که یه گل خریده بود بره برای مادرش پست کنه بره ایران، و تو همون حکایت از این محدودیت ها میکنه که مثلا هیچ جا اینو قبول نمیکنن پست کنن بره ایران. این احمقایی که میگن نه آقای ترامپ، آقای بایدن، آقای فلان دارو رو چیز نکردن، تحریم نکردن، میگم آقا این $100 شما برو دارو بخر، من میخوام بفرستم برای ایران. بله، اینم مثل هم قانون اساسیه. شما میتونید اعتراض کنید مگر منع قانونی، شما میتونید این کارو بکنید مگر فلان. اون مگر با اگر خوابیدن، گفت کاشکی و نمیدونم فلان، اینها دنیا اومدن. خب میگه که خیلی پولش کمه، پس اونجا کسی پیر میشه خرجش چجوری در میاد؟ شاه اینجا، اینجا شما میای نگاه میکنی میبینی طرف 80 سالشه، آمریکایی، یعنی مثلا 4 نسل 5 نسلش، حالا یا از ایرلند، از ایتالیا، یا از هر جای، 80 سالشه، دم فروشگاه داره این گاری ها رو جمع میکنه، مثل آلدی و اینا نیست که یه پول بندازی دوباره خودت بری بزنی، این گاری ها رو ول میکنن این ور ور، یه کسی رو ساعتی $8 تا $10 میدن که این گاری ها رو جمع کنه، هنگ هنگ زور میزنه این گاری ها رو جمع میکنه، سعی میکنه 10 ساعت کار کنه $80، حالا بره یه پولیشو بده آبجو، یه پولیشو بده خوراک ببره خونه. خیلی وضع بده. اگه کسی اومد گفت آقا آمریکا که میگه ما اولین کشور ثروتمند دنیا هستیم، 40 میلیون نفرش زیر خط فقر زندگی میکنن، طرف میگه گفتم بهت این پدر سوخته سوربی مأمور جمهوری اسلامی ها، به خودش یک دقیقه زحمت نمیده بره تحقیق کنه، چه به فارسی چه به انگلیسی تو گوگل بنویسه چند نفر در آمریکا بی خانمان هستن، چند نفر زیر خط فقر هستن، چند نفر خودکشی میکنن. این سربازایی که رفتن یک کشور دیگه زدن یک کسی رو کشتن، حالا شب تا صبح کابوس میبینه، با قرص میخوان بخوابوننش، رفته برگشته میبینه بهترین دوستش اومده زنش حامله کرده، حالا هم زنه بادر. اینم آمریکا. اگه بد آمریکا رو بگی میگن اگه آمریکا رفتی پس چرا، اگه بده چرا وایسادی؟
خب آقا صمد هم بلند شد از ده رفت تهرون، اونجا یه مشت گشنگی خورد، آخرش نشست کنار خیابون گفت نه در غربت دلم شاد و نه روی در وطن دارم. اتفاقا شاهین جان همین فامیل شما یه فیلمی از من گرفت برای تلویزیون های کانادایی که تو اون فیلم من گفتم آواز دهل شنیدن از دور خوش است. اینایی که فکر میکنید پاتونو بذارید از ایران بیرون الان اونجا، آخه این آهنگایی که یه مشت خواننده هم بدبخ شهرام کی و اینا که خودشون هم فنا شدن در این راه پر کردن، اینجوری بود دیگه، میمد از هواپیما پیاده میشد، هشت دختر لخت و پتی سوار کادیلاک میشدن میرفتن. ولی یه آقایی بود فکر کنم شهاب اسمش بود، شهاب یه نواری پر کرد، خودش هم توی خانواده زحمتکش، مادرش رستوران داشت، خیلی آدم زحمتکش و اینها، یه نوار پر کرد، یه ویدیو ساخت که چجوری با اتوبوس سوار میشه میره سر کار، مکانیکی میکنه، شب خسته چقدر باید معطل بشه، سرویس ترانسپورتیشن به اصطلاح رفت آمد پابلیک اینجا خیلی بده. شما یه آدرسی رو میزنی نمیستی با ماشین 15 دقیقه، میگه اگه با اتوبوس برم میگه 3 ساعت. در صورتی که من تو آلمان ماشین داشتم، یه فولکس واگن اونجا گلف میگفتید شما یا رابیت گلف، میروندم میمدم بانهوف پارک میکردم، کارت ماهیانه داشتم، سوار اتوبوس میشدم، سوار قطار میشدم میمدم. قبلش هم با اتوبوس که میمدم ساعتمو با اتوبوس تنظیم میکردم. اگه قرار بود 8 تا 5 دقیقه اینجا وایسه، و شما بهتر از من میدونید، شما باورت میشه تو آمریکا این همه اتوبوس برای مدرسه ها گذاشتم، تو آلمان دانش آموز میاد سوار همه اتوبوس میشه، حالا بهش یه کارتی دادن مجانی سوار میشه. اینه که من از آلمان نمیخواستم بیام اینجا، گفتم اینجا سوشال لایف داره، تامین هستی. دوست من آقای خادمی تو سالها اونجا رفت درس خوند و اینا، بعد البته بنده خدا بیماری قند گرفت و چند مدت پیش فوت شد، شاید هم دلیلش کووید هم بود، ولی خوشحالم که 3 سال پیش وقتی رفتم آلمان رفتم همون شهر بادکنوتسناخ و دیدمش و اینها، و گفت من هنوزم دارم درس میخونم و اونجا کمکی که میکنن، پولی که میدن، کیندرگلدی که میدن، البته اون دکتری که کار میکنه میگه مثلا من 60% دارم مالیات میدم، ولی خب مالیات میدی برای که امنه، برای که مثل اینجا نیست. اینجا شما الان باورت میشه به خاطر بیکاری خیلی ماشین دزدی زیاد شده، خیلی سرقت زیاد شده، سرقت خونه ها همش توی نکست دور بخونید نوشته شب ساعت 2 خوابیده بودیم یکی زد به شیشه و نمیدونم فلان، شانس آوردیم که ما اسلحه داشتیم و نمیدونم فلان داشتیم و گفتیم اگه بیای نزدیک شلیک میکنیم، طرف رفت و خیلی پولش کمه و بله. خب من یک یادداشت اینجا نگاه کنم، تلویزیون مردم واگذار میشود، نخست وزیر انگلستان این آقای هندی همه خوشحالن که به به ببین بابا اینم یه جورایی از خود انگلیسی ها بدتره. اگه بری نگاه کنی با اون خانمی که ازدواج کرده، اون پولداری که هست و اینها، و این تندرویش، حالا ببینید این چه دست گلهایی به بار به اصطلاح به آب میده و باید دید و اینها. دوباره اینجا اگر چیزی نوشتید باز بنویسید در ایران چی میگذره، نظر شما چیه. توییتر هم قراره که ایلان ماسک بخره، حالا ممکنه آخرش هم یه جور در بره، هنوز اون قرارداد فکر نمی کنم منعقد شده باشه، بسته شده باشه و اینها، ولی از دیروز تا پریروز اینا چند نفر رو اخراج کرده و چندین مرتبه یه چیزایی نوشته که بی خود بوده و ورداشته، ولی اینا خودشون میدونه وقتی یه چیزی مینویسن اون اثر خودشون میذاره، حالا تو ورش میداری اون نوشته و عکس و اینها آردی ازش گرفتن. میگه اینجا خیلی خوبه، تازه الان به خاطر گرونی سوخت، به خاطر گرونی سوخت پول اضافه میدن. آقای اکبری هم نوشته 4 تا از رفقای من که همزمان به آلمان اومدیم اصرار داشتن حتما برن آمریکا و بالاخره موفق شدن، که 2 نفر از آنها خودکشی کردن و 2 تاش هم دق کرد و فوت شد، خدا رحمتشون کنه. بله واقعا اینجا اگر به اصطلاح من میدونید پدر مادر من اینجا بودن، بعد اومدن آلمان، بعد من که اومدم اینجا اونا اینجا بودن، سال 87 اومدن، من 2 تا برادرم اینجا بودن و من حقیقتا فامیل
به اصطلاح درجه یکم اینجا بودن، به خاطر اونا بودن. پدر من اینجا سال 92 فوت شده و مادرم هنوز زنده است و همین مادرم دلیلیه که ما اینجا هستیم. بعد دیگه همسر و بچه ها و اینا دیگه هر روزم آدم نمیتونه بره. ولی یه عکسی هست اگه کسی بتونه پیدا کنه، یه عکسی، یه مجسمه، این چمدون رو گرفته دستش، چمدون خالیه. این داستان افراد مهاجره، کسایی که مهاجرت میکنن. حالا دیگه کم کم بغضمون هم داره میترک. خب بسه دوستان، بسه. چقدر میخوام من اینجا بشینم براتون روزه بخونم؟ خب اون روز نوشته بودم بالاخره خیام به بهشت و جهنم و زندگی بعد باور داشته یا نداشته. شما چی فکر میکنید درباره خیام؟ اگه داشته چرا ما رو سر کار گذاشته؟ میاد میگه که گویند که دوزخی بود عاشق و مست، قولیست خلاف، دل در آن نتوان بست. گر عاشق و مست دوزخی خواهد بود، فردا بهشت باشد همچون کف دست. یعنی چی؟ یعنی باور داشته. ولی خوب که دقت کنی فکر میکنم باور نداشته. میگه گویند، نقل قول میکنه، میگه که اونها میگن، اونها ادام. دوباره عدسه. اصلا چی بگم، من به برنامه تلویزیون حساسیت پیدا کردم. هر وقت برنامه میذارم اینقدر عدسه میکنم که میخوام خفه بشم. اصلا به شما ها من حساسیت پیدا کردم. چی میگی؟ دست از سرم برداری. اصلا ممنون و متشکرم از اون دوستی که باعث شد من 3 ماه دیگه برنامه هامو به اصطلاح داشته باشم. یعنی ماه کی بود؟ جون و جولای و نه ببخشید، توی جون با من صحبت کردن، ما از جولای، آگست و سپتامبر برنامه داشتیم. توی ماه سپتامبر من دیگه بهشون گفتم که من باور دارم که شماها برنامه هاتون بر اساس 40-50 سال پیش هست و نمیتونید خودتون رو با زمان تطبیق بدید. اصلا برنامه و تدارکات و اینا رو بلد نیستید. آقا درسشو نخوندید، حاضرم نیستید یه نفر که درسشو خونده بیاد اینجا این کار انجام بده. دیگه فعلا قبول کردن یا ما زورمون بهشون رسید و دست برشتیم. ولی دوستان یک آخوندی هست، فکر کنم اسمش باشه استاد احمد آبدینی، من فکر میکنم لینک اینو بذارم براتون. این اول از صحبت که میکنه من یاد منتظری میفتم، چون لهجه نجف آبادیه. میدونید من دانشجو که بودم نجف آباد، تابستون رفتم اردو و گزونهای، این گزونهای همون عافیت باشه، دانکشه، مرسی. خب بله، به آتیلای عزیزم اومد. از این آتیلا هم من ممنونم، همین که وسائل رو به ما نشون میده، یادمون میده یه چیزایی اینجوریه. خود اینا چه دورانی رو طی کردن، از اون کلید و ماشین و اینا الان همشون شدن اینجوری، با تلفن کنترل میشن، با آیپد کنترل میشن. من به نوبه خودم ممنونم. ولی به عنوان حسن ختام بیام اینو بذاریم. حتما دیدید و جالبه دوستان، این آخونده تو این دوران 44 روز و اینها صحبت نکرده ها، این قبلا این فیلمو به اصطلاح حرف زده. و ببینید چی میگه برای اونایی که هنوز فکر میکنن جمهوری اسلامی اون استقلال آزادی رو، جمهوری اسلامی که معلوم حکومت اسلامی جمهوری نمیشه باشه، پس این قسمت غلط. اونایی که فکر میکنن استقلال، آقا خود خامنه ای گفت ما باید به شرق وابسته باشیم، نمیتونیم، پس استقلالم کشکی بود. آزادی هم که خودتون دیدین، صدر احمد به کفندوز اولی اقلا آزادی اجتماعی، حالا اگه اندازه فرانسه و فلان نبود، بود مال شاهدم بیشتر از اونجا بود، آزادی سیاسی نبود. ولی امروز شما آزادی چه سیاسی چه نمیدونم اجتماعی دارید؟ پس این 3 تا باوری که گفتم غلطه. من با شما خداحافظی میکنم، به قول معروف میبوسمتون.
این آخرین نوه که ما داریم یه سال و 3-4 ماشه، بهش میگم بوس، این همینجوری خوراک میده، اینجا میذارم بچه ها با دست خوراک بخورن، همینجوری که داره خوراک میکنه اینجوری دو دستش میزنه تو صورتش، همه یک ماکارونی یا نمیدونم اینا اینجا یه چیز دارن، ماکارونی با چیز، چیزن مد یا مکن چیز میماله اینجا، میگه آه. حالا منم به شما میگم آه، شانس آوردیم که ماکارونی نخوردم، ممنونم، متشکرم. این آخوند رو ببینیم و بعد از این برنامه رو به اصطلاح دیگه قطع میکنیم و میگم از برد دامن کشان رفتم، ای نمیگم تو نامهربان، رفتم ای مهربان، رفتم که رفتم. ببینید این عکس آخونده اومد، اوکی. کمرای دو، روز روزگار بر شما خوش، خوبی بدی دیدید حلال کنید، حلالم نکنید مهم نیست، چون ما خیلی به این حلال و حرام و زندگی بعد و اینها باور نداریم. استاد احمد عابدینی با اون لهجه شیرین اصفهانی. از یکایی که دوستانی که بودید اینجا من اسمتون رو آوردم یا حتی اسمتون رو نگفتن ممنون و متشکرم. این برنامه رو اگه در ساعات دیگه میبینید لطف کنید برای دوستان دیگه بفرستید و اگرم نظری دارید حتما نظراتتون رو برای من بفرستید. بذار من یه نگاه دیگه بکنم. نخیر، هنوز پیامی از آقای مسعود کردار نداریم. آقای کردار، ما خودمون رو کشتیم که به شما بگیم بهترین موقع برای صحبت همون موقعی که شما وقت دارید. اصلا پیدایش پیامگیر، وایس میل، اینها برای این بوده که هر وقت شما وقت داری حرف بزن، هر وقت وقت من وقت دارم گوش بدم، ولی ما میخوایم با همه چیز بجنگیم. اصلا ما آدمای جنگجوی بودیم دنیا اومدیم، نمیدونم، ای کاش نبودیم، ای کاش بیشتر منطقی صلح دوست بودیم، با همه چی میخوایم بجنگیم. به این نفر گفتم آقا این چیزه رو اینجوری بذاری بهتر، گفت نه من همیشه اینجوری میذارم. گفتم بابا صبر کن من حرفم تموم بشه، نگاه کن اینجوری که میکنی اینجوریه فلان، بعد دیگه هیچی نمیگه، نمیگه راست میگی، شما درست میگی. درصد آقای کردار ممنون و متشکرم. بالاخره ما بعد از 20 سال تونستیم اون پیام ویدیویی 16 ساله شما رو ببینیم و گوش بدیم، ولی به نظر من اون پیام برای همون 16 سال پیش خوب بود. به همین خاطر هست که اونایی که برنامه میذارن حالا یا هر روز یا هر هفته برنامه ها رو به روز میکنن. این به روز بودن، up to date بودن خیلی مهمه. یکی از مشکلات بزرگ زندگی ما ایرانی‌ها اینه که به روز نیستیم و نمیخوایم من به روز بشیم، هی تازه حسرت گذشتنم میخوریم. این صدا رو باز کنم. دوستان مرسی که با تلویزیون مردم بودید، ممنونم که برنامه های من رو دیدید، بیشتر ممنون از افرادی که حمایت کردن. هنوز هم اگر شما ویدیویی دارید، برنامه دارید که میخواید از تلویزیون مردم پخش بشه ارسال کنید، براتون این کار رو انجام میدم. حالا یا روی یوتیوب میذاریم یا روی فیسبوک میذاریم یا روی صفحات مجازی که داریم. روز و روزگار بر شما خوش. یه شعری هم هست راجع به خداحافظی، فکر کنم آقای شمایزاده میخونه که خداحافظی نگو و فلان نه، ولی دیگه بعضی وقتا لازمه که خداحافظی بگیم. بریم سراغ آقای عابدینی. من یک همکار داشتم توی هنرستان شیراز که محمد رضا شاه بود، بعد شد طالقانی، به نام آقای عابدینی. خیلی انسان خوبی بود، هر جا هست یادش بخیر، امیدوارم سلامت باشه. کمرای دو، این شما و این هم آقای عابدینی. فکر کنم اینم شاهین گذاشته بود برداشتم، نوشته زیرش آخوند آوردم، چه آخوندی. به نام خداوند مهربان. یکی از افراد یک کلیپ برای من فرستاده بود، صحبت‌های رهبری بود که میگفتند خب کسی گناه تو خونش بکنه کارش نداریم، ولی گناه اجتماعی طرف می سر میدون رو سرش رو بر میداره، گناه علنیه، خب این رو باید جمهوری اسلامی برخورد بکنه و باید جلوگیری بکنه. مطلب درستیه، اما چطوری باید برخورد کرد و امثال اینا.
من یه قصه یاد آمد، اون قصه رو بگم و با قصه حرف خودم رو روشن کنم. میگفتن یه فردی اومد پیش آخوند محل و گفت که زن من نماز نمیخونه. گفت خب نصیحتش کن. رفت اومد گفت که نصیحتش کردم بازم نمیخونه. خب باش قهر کن. چند روز قهر کرد، اومد گفت که قهر کردم بازم نماز نمیخونه. خب بزنش. مقدار زدشو با زن نماز خون نشد. اومد گفت که نماز نمیخونه. دیگه آخونده عصبانی شد، گفت خب بپرس گفت چه مرگی داخل، چرا نماز نمیخونه. رفت اومد گفت که حاج آقا چشاشو میندازه چشامه، میگه نماز بخون تا منم بخونم. معلوم شد خود طرف نماز نمیخونه، بزنش میگه نماز بخون. خب این فایده نداره. ببینید این دختری که میره چادرشو در میاره، لچکشو در میاره، نمیدونم رو ستون میسته، چی کار میکنه؟ بپرس چشه. خب میگوید چون گناه اجتماعی با جلوگیر کرد. آیا همین یه گناه اجتماعی هست؟ چه گناه اجتماعی دیگه هم هست؟ آقا مسئولین مملکت یه سال پیش، الان آخر تیره، قبلا دیگه تو هم انتخابات، 1,000,000 مسکن وعده دادن. خب از اونا بخواید جناب رهبر معظم که 1,000,000 چی شد؟ این وعده‌ای که دادی چی شد؟ وعده های انتخاباتی رو مسئولین عمل کنن، فوری خانم‌ها چادر سرشون میکن، رو سری سرشون میکن. خب اونم گناه اجتماعیه. میگه دروغگو دشمن خدا نیست. جایی نگفتن بی حجاب دشمن خدا، ولی دروغگو دشمن خداست. نه حالا این دولت رو میگه، دولت قبلی هم همینطور، دولت های قبلی هم همینطور. 40 سال است به مردم وعده میدیم عمل نمی کنیم. بعد میگویم مردم چرا بیدین شد، چرا دختر را لجبازی میکن. خب همون وعده های امام امت رحمت الله علیه که شما خیلی عنایت دارید و صحبت هایشون. خب میگه آب و برق و گاز و مجانی وعده ندن، میگه مسکن به همه وعده ندن، میگه آباد کردن دنیا و آخرت وعده ندن. خب کو؟ حالا 8 سال جمهوری جنگ، بعدش چی؟ الان 43 ساله. خب درست کنید وعده ها رو، درست کنید. میگر اول انقلاب کسی به خانم ها گفت چادر سرشون کنن که کردند؟ میگه قبل از انقلاب هم مینی‌جوپی و بی‌حجاب نبودن. فکر کردن ما آخوندهای حرفا که میزنیم راسته، به وعده هایی که میدیم عمل میکنیم، دنبالمون راه افتادن. بعدا نه، دروغ میکنیم. برای خودمون همه امکانات هست، برای مردم نیست. خب منکری بزرگتر از دروغگوی مسئولین نیست. شما به عنوان رهبر معظم انقلاب و کسی که بالاخره همه ارگان ها زیر دست شما، رئیس جمهوری شما باید تنفیذ کنید، مجلس شما باید تنفیذ کنید، همه کار در اختیار شما و مسئولیت شما به عهده شما. دروغ دروغگویان رو اول حل کنید. وعده های هر کسی باشه، اصلا تو فقه داریم، هر کس مزد میگیره کاری رو اصلاح کنه و افساد کرد مقصره، باید جبران کنه. خیاط مزد گرفته که پارچه رو بدوزه، ببره بدوزه، بعد برید، خب باید پول پارچه رو بده. نمیشه که مسئولین دلار 6 تومن رو رسوندن به دلار 30,000 تومن، بعد هیچ کس مسئول نباشه. بعد بگویم خانم حجابت رعایت کن، آقا نماز دو بخون، نمیدونم دو کندار گرون نفروش. خب این کار همش بد نباد بشه، ولی کسی که میخواد محاکمه کنه و مجازات کنه و جلوگیری کنه، خب اصلیه رو ببینه. همون مرده خودش نماز بخونه، بعدن بزنش میگه نماز بخون تا مسئله حل بشه. و صلی الله علی محمد و